خدمت همه عزیزان، پیشکسوتان، اساتید، دانش آموختگان و دوستداران جناب آقای دکتر فیروز پرتوی، ممنون که از نقاط مختلف دنیا وقت گذاشتید تا امروز رو در کنار هم به نکوداشت زندگی پرثمر انسانی فرهیخته و معلمی مهربان دکتر پرتوی بپردازیم. خیلی خوشحالیم که امروز دکتر پرتوی عزیز و جمعی از اعضای خانواده گرامی ایشون رو در کنارمون داریم. من آرزو اعتصامیراد از فارغ التحصیلان دوره کارشناسی دانشکده فیزیک دانشگاه شریف در سال 1396 و همکنونم دانشجوی سال آخر دکترا در دانشگاه یوسی ریورساید هستم. امروز به اتفاق دوست عزیزم آقای پیام روغنیان افتخار این رو داریم تا گرداننده این برنامه باشیم. پیام جان بفرمایید. خیلی ممنون از آرزوی عزیز. منم به نوبه خودم به آقای دکتر پرتوی و خانواده‌شون، همه سخنرانان و عزیزان شرکت کننده خوش آمد میگم. من پیام روغنیان هستم، ورودی سال 1382 کارشناسی فیزیک شریف. بعد از گرفتن دکترا در نیویورک و چند سالی هم در تحقیق در رشته بیوفیزیک، در حال حاضر تو صنعت مشغول به کار هستم تو آمریکا. امروز یه برنامه نسبتاً فشرده‌ای داریم. بخش عمده از برنامه شامل سخنرانیان آشنایان دور و نزدیک و همراهان دکتر پرتوی هستش که در مورد نقش و اثر ایشون در گسترش تحقیق و تعلیم فیزیک در ایران صحبت خواهیم کرد و در بخش دیگه هم به قطعات مستند هنری که دوستان تهیه کردن اختصاص پیدا خواهد کرد و نهایتاً هم یه جلسه میکروفون آزاد خواهیم داشت که اگر حاضران خاطره‌ای یا مطلبی در مورد دکتر پرتوی داشته باشن میتونن با دیگران به اشتراک بذارن. ما همون بیش از 2 ساله که کم و بیش به این دیدارهای ویدیویی عادت کردیم، واسه همین چند مورد در مورد اون بگم. این برنامه داره ضبط میشه، بنابراین و ویدیوش چون که در اختیار خواهد بود، بنابراین اگر دوستان میخوان ویدیوشون رو روشن یا خاموش بکنن، اینو خواستیم با شما تذکر بدیم. و بعدش همین که طبق روال این ویدیوهای بزرگ فقط در طول جلسه میکروفون آزاد میکروفون شما روشن خواهد بود و در طول برنامه فقط ویدیوی سخنرانان روشنه و هر کس هم در قسمت میکروفون آزاد دوست داشت که صحبت بکنه، اون فیچر دست بالا کردن رو که پایین زوم هست رو میتونه استفاده بکنه و به مقداری که زمان اجازه بده به شما به ترتیب وقت خواهیم داد و با توجه به فشرده بودن زبان اگر که لطف کنید خیلی صحبتتون رو بسیار کوتاه و مختصر بیان بکنید خیلی ممنونیم. و در نهایت هم اشاره کنم که ما در معرفی عزیزانی که صحبت میکنن اختصار رو مد نظر قرار دادیم، بنابراین معرفی ما بسیار ناقص خواهد بود و از این بابت که از همه عذرخواهی میکنیم پیشا پیش. با این مقدمه مشتاقیم که سخنران اول رو معرفی کنیم. آرزو جان شما بفرمایید. ممنون پیام جان. سخنران اول ما آقای دکتر زرقامی هستن. ایشون دکترای مهندسی سازه خودشون رو در سال 1344 از دانشگاه ایلینوی دریافت کردن و بین سالهای 1354 تا 56 هم رئیس دانشگاه صنعتی آریامهر یا همین شریف فعلی خودمون بودن. آقای دکتر زرقامی بفرمایید. آیا صدای منم میشنوین؟ من 15 سالم بود که به دبیرستان البرز رفتم تا سیکل دوم رو در این دبیرستان طی کنم. به زودی با حسین پرتوی آشنا شدم، خدا بیامرزتش. حسین فوق‌العاده باهوش بود و بعدها در MIT و سپس در دانشگاه صنعتی آریامهر با هم همکار بودیم. در یه سری جلسات متعددی که داشتیم با دکتر پرتوی، فرهاد اردلان و تعدادی از استادان علوم دانشگاه‌های دیگر صحبت از سیاست علمی کشور می‌کردیم، این رو تدوین کردیم و تا حتی با در پیاده کردنش هم کوشش‌هایی کردیم، البته موفق نشدیم. بعد از انقلاب البته یه
موقعیتی پیش آمد که با ایجاد مرکز مطالعات فیزیک تئوری و ریاضی قدم خیلی مثبتی در این راه برداشته شد و این رو مدیون فرهاد اردلان و حسین پرتوی هستیم. این مرکز البته اسمش تغییر کرده و اخیراً مرکز تحقیقات علوم پایه در اومد. برگردیم به زمان دبیرستان البرز. اوقاتی که حسین و من دنبال حل مسائل هندسه سخت نبودیم، حسین از برادرش فیروز که 5 سال از او بزرگتر بود و 2 سالی بود که به آمریکا رفته بود صحبت میکرد. برای حسین فیروز یک سوپرمن بود. از کلاس‌های ریاضی و فیزیکش و کلاس عکاسی که گرفته بود صحبت میکرد. من فیروز را به عنوان یک الگوی ایدئال 12 سال قبل از اینکه ملاقاتش کنم میشناختم و احترام زیادی براش قائل بودم. فیروز در سال 1936 در تبریز متولد شد و تحصیلات متوسطه خود را در دبیرستان البرز در سال 1954 به پایان رسانید. برای ادامه تحصیلات به آمریکا اومد و در پلی‌تکنیک رنسلر مشغول به تحصیل در رشته فیزیک شد. سپس برای ادامه تحصیلات به MIT رفت و در سال 1964 با اخذ درجه دکترا از این دانشگاه فارغ التحصیل شد. در طول تحصیلش چند واقعه براش اتفاق افتاد که تأثیر زیادی در زندگیش داشت. یکی از این وقایع تصمیم فیروز به رفتن به کوبا بود، آن هم در سالی که روابط کوبا و آمریکا در بدترین وضع ممکن بود. تصمیم دیگر فیروز مراجعت به ایران بعد از فراغت از تحصیل و خرید بنزی از اروپا که یکی از دوستانش آقای حبیب مینو از او خواست که به جای رانندگی تنها 1-2 نفری را با خودش همراه ببره تا هم رفع تنهایی بشه و هم در رانندگی بنز مشارکت داشته باشند. فیروز توصیه دوست را پذیرفت و همسفران خود را که کسی جز دکتر علی شریعتی و خانومشون دکتر پوران شریعت رضوی و 3 فرزندانشان احسان و سوسن و سارا نبودند ملاقات کرد و با هم راهی ایران شدند. البته در ورود به ایران مورد استقبال مقامات امنیتی قرار گرفتند و مقامات اصولاً مایل به بازداشت فیروز نبودند و احتمالاً با دیدن مهر کوبا در پاسپورت فیروز تغییر عقیده دادن. البته دلیل دیگریش هم این بود که فیروز اصولاً از جدایی از دکتر شریعتی رو نمیپذیرفت. فیروز همراه دکتر شریعتی حداقل 1.5 ماه مهمان ساواک بودن. فیروز میگفت که بازپرسی ایشان همراه با بحث سیاسی بود که در دفتر تیمسار پاکروان که ریاست این سازمان را به عهده داشت انجام میشد. در این جلسات علاوه بر بحث و گفتگو با چای نیز از او پذیرایی میکردند. بعد از انقلاب فهمیدم که ساواک دلیل رفتن فیروز را به کوبا هیچگاه نتوانست بفهمد و همیشه در تمام دورانی که فیروز در دانشگاه فعال بود تحت نظر مأموری از این سازمان بود. در سال 1964 دکتر مجتهدی که هنوز رئیس پلی‌تکنیک ایران بود از آمدن فیروز یا برگشتن فیروز به ایران مطلع شد و تا اطلاع پیدا کرد فوراً به فیروز پیشنهاد کار تدریس در پلی‌تکنیک را کرد. دکتر مجتهدی به من گفت که شخصاً ضمانت فیروز را به سازمان مربوطه کرد تا اجازه استخدامش را بگیرد. فیروز 2-3 سالی در پلی‌تکنیک به تدریس پرداخت تا شاه مسئولیت تأسیس دانشگاه آریامهر را به مجتهدی داد.
مجتهدی فیروز را به عنوان اولین عضو کادر آموزشی دانشگاه صنعتی آریامر استخدام کرد. در اون زمان تنها عنوانی که مجتهدی به کسی میداد معلمی بود، بنابراین همه ما در ابتدا معلم شدیم. فیروز در خدمت و قبول مسئولیت کارهای شاق سالهای اول دانشگاه هیچ گونه تردید یا تعللی از خود نشان نداد. برنامه کلاس‌های دانشگاه را تدوین کرد. اولین برنامه کامپیوتری برای ثبت نام دانشجویان و کارنامه آنها را فیروز تهیه کرد. او نه تنها مغز متفکر دانشگاه در دوره مجتهدی بود، بلکه تنها کسی بود که کارهایی که میبایستی در یک دانشگاه نوپا انجام گیرد و متاسفانه کسی نبود که بتواند و یا مایل باشد این کارها را انجام بده، فیروز در نهایت دقت و در بالاترین کیفیت آنها را انجام میداد. از دید من افرادی که موفق هستن آنهایند که وقتی کمبودی رو احساس میکنن قدم جلو میذارن، قبول مسئولیت میکنن و اون رو به بهترین نحوی انجام میدن و تعداد این افراد البته زیاد نیست، ولی فیروز یک مثال خیلی مهمی و شایسته ای از این گروه از افراد موفق است. فیروز در خدمت و قبول مسئول بعد از تدوین و تصویب آیین‌نامه استخدامی و ترفیع کادر آموزشی توسط دکتر رضا امین، دکتر فیروز پرتوی به سمت دانشیار استخدام شد. طبق این آیین‌نامه ارزیابی استادان در دانشگاه توسط کمیته‌ای که منتخب شورای دانشگاه و نایب الدوله دانشگاه بود انجام می‌شد. من و فکر کنم اگه اشتباه نکنم آقای دکتر اردلان جز اولین کمیته‌ای بودیم که ارزیابی استادان را به ما محول کرده بودن. یکی از قدم هایی که در راه این ارزیابی باید برمی داشتیم پرسش از کیفیت آموزش استادان از فارغ التحصیلان سال قبل بود و باید خدمتتون عرض کنم که بالاترین نمره کیفیت تدریس به دکتر پرتوی داده شد. گرچه باید بگم تعدادی هم از دانشجویان بودند که از اینکه دکتر پرتوی اونها رو راه به کلاس نمیداد اگر آنها دیر می آمدند دلخور بودند، ولی با این حال به دکتر پرتوی، فیروز پرتوی، بالاترین نمره را از نظر کیفیت تدریس دادن. دکتر فیروز پرتوی یکی از بنیانگذاران دانشکده فیزیک دانشگاه در بالاترین سطح آموزشی و همتراز با سطح آموزش در معتبرترین دانشگاه جهان بود. از نظر پژوهش با همت فیروز و برادرش حسین که هر دو مدتی البته در زمانهای مختلف سرپرستی دانشکده را به عهده داشتند و سایر اعضای کادر آموزشی این دانشکده در پژوهش فعال شد. تمام دانشکده در یک سطح فعالیت بالا کار می‌کردند. مقالات استادان در مجلات معتبر آمریکا به چاپ رسید که در آن زمان موفقیت چشمگیری بود. اگر اون آهنگ ادامه داشت میبایست دانشگاه ما اثر بیشتری در جهان فیزیک به جا گذاشته باشد. در سالهای
قبل از انقلاب شلوغی مدام دانشگاه باعث شد عده‌ای از استادان محیط دانشگاه را برای فعالیت خود مناسب نمی‌دیدند و به فکر ایجاد یک دانشگاهی که فعالیتش در دوره‌های بالاتر از لیسانس باشه و در نتیجه با شلوغی کمتر زندگی کنند بود. در این شرایط دانشگاه مازندران ایجاد شد و دکتر فیروز پرتوی و عده‌ای از استادان دانشگاه ما در پایه‌گذاری این دانشگاه سهم بسزایی داشتند. دکتر پرتوی چندی پس از انقلاب به آمریکا آمد و در بوستون اقامت گزید. بوستون شهری است که من درش زندگی میکنم. در دانشگاه MIT در مرکز کامپیوتر عظیمی که برای محققان این دانشگاه ایجاد کرده بود مشغول حل مشکلات کامپیوتری محققان شد. چندی بعد در دانشکده مدیریت این دانشگاه به عنوان محقق در زمینه کاربرد مدلسازی کامپیوتری در زمینه بازارهای مالی مشغول به کار شد. دانشگاه ما بعد از انقلاب یکی از تالارهای دانشگاه را برای قدردانی از زحمات فیروز به نام دکتر پرتوی کرد و انجمن فارغ التحصیلان دانشگاه شریف در سال 2018 جایزه‌ای را به نام و یاد دکتر امین رئیس سابق دانشگاه ایجاد کرد و به احترام یک عمر خدمت دکتر فیروز پرتوی به او اهدا کرد. دکتر پرتوی در سالهای 90 در تحقیقاتی که در MIT در زمینه مشترک بین فیزیک و بیولوژی بود شرکت فعالانه داشت و در تهیه و نگارش چند مقاله علمی مشارکت داشت. عنوان این مقالات معرف اهمیت موضوع و نقش دکتر پرتوی در تهیه این مقالات است. این مقاله ها در مورد از بین بردن بافهای کلسیفیه عروق بود که با استفاده از لیزر خاصی و یا از طریق روش‌های ترمال انجام می گرفت و خصوصیات طیفی این عروق رو در اثر تشعشعات لیزر مطالعه می کرد. من مایلم فقط عنوان این 4 مقاله رو براتون به انگلیسی بگم. Diffuse reflectance from turbid media, an analytical model of photon migration. Ablation of calcified biological tissue using pulse hydrogen fluoride laser radiation. Model for thermal ablation of biological tissues. Alteration of special characteristics of human artery wall caused by 476 nanometer irradiation. این تحقیقات موجب شد که در سال 2015 دکتر پرتوی یکی از برندگان جایزه مخصوص انجمن اپتیکس آمریکا در زمینه بیو اپتیکس بشه. یکی از شاهکارهای دکتر پرتوی ازدواج با فرید خانم خسروشاهی بود که حاصل این ازدواج 2 فرزند علی و هادی پرتوی است که در هوش و استعداد بی‌نظیر بودند. چنانچه پس از پایان دور دبیرستان و اخذ نمرات جیاری کامل در کاخ سفید ازشون دعوت شد که در کاخ سفید به حضور ریگان، فکر کنم ریگان بود که رئیس جمهور وقت آمریکا بود، برسند. موفقیت برادران پرتوی بعد از پایان تحصیلات در هاروارد و ایجاد 2 شرکت دانش بنیان و فروش آن شرکت‌ها به میکروسافت ضرب المثل همه اهل فن شد. ما به فیروز پرتوی و به یاد برادرش حسین پرتوی و فرزندان عزیزش علی و هادی پرتوی افتخار می‌کنیم و خدمات فیروز را می‌ستاییم و آرزوی سلامتی و شادی او،
فرید خانم و همه عزیزانش را داریم. تشکر میکنم. خیلی ممنون از آقای دکتر زرقامی. در قسمت بعد در خدمت آقای دکتر فرهاد اردلان از اساتید دانشکده فیزیک شریف هستیم. ایشون دکترای فیزیکشون رو از دانشگاه ایالتی پنسیلوانیا در سال 1349 دریافت کردند. آقای دکتر اردلان بفرمایید. میشنوی صدای من نیست؟ بله. حالا که منو دیدید بذارید ویدیومو خاموش کنم که بهتر بشنوید صدامو. خب بیشتر مطالب رو مهدی گفت دیگه و واقعا بقیه وقت باید ما یه خود تفریح کنیم. کار سنگین رو مهدی انجام داد، مهدی زرقامی. من ضمناً تمام القاب رو همیشه حذف میکنم چون این مال دوران قاجاره، آیت الله و میرزا و دکتر و مهندس. ببخشید. فقط یه نکته جدی بگم بعد برسیم به خاطراتم از فیروز، چون من خاطرات زیادی از فیروز دارم. فکر می‌کنم بعضی‌ها شنیدنی است برای بعضی از دوستان. نکته مهم اینه که فیروز پرتوی یک اینستیتوشنی در فیزیک ساخت در ایران که بی سابقه بود و همچنان هم توی ایران اوله. دانشکده فیزیک که فیروز پایه‌گذاری کرد به خاطر اون هوشیاری و نظر درستی که داشت باعث شد که حتی با انقلاب و اتفاقات دیگه‌ای که در کشور افتاده این مؤسسه تضعیف نشده. حتی من باید اذعان کنم که دانشکده فیزیک که البته من خودم کاملا متعلق به دانشکده فیزیک می‌دونم، ولی از یه جای دیگه که خودمو بهش متعلق می‌دونم، یعنی اون مرکز تحقیقات فیزیک نظری ریاضیاتی که مهدی بهش اشاره کرد، IPM، از اونجا بهتره. ما در ایران هیچ جایی نداریم که از نظر کیفی مثل دانشکده فیزیک باشه و من باید به جرئت بگم که در دانشگاه ما هم هیچ دانشکده‌ای به صلبی دانشکده فیزیک نیست از نظر کیفیت و اکادمیک بیهیویرش. خب این کانتریبیوشن مهم فیروزه، برای که آدم وقتی پیر میشه مثل ما به خودش میگه خب ما اینجا چیکار کردیم این مدت. این چیزیست که به نظر من فیروز میتونه بابتش خیلی خوشحال باشه. یک کار اساسی تو تاریخ ایران کرد. خب حالا برگردم به خاطرات. یه بار یه عکس منو ببینید. حالا خاطرات. ببینید من با فیروز سابقه بسیار طولانی دارم. از 1960 تقریبا شروع میشه، یعنی 60 سال. در این 60 سال ارتباطمون هم کمابیش سیاسی بوده یا اگر سیاسی نبوده سیاست علمی بوده. متاسفانه در این 35 سال اخیر خیلی کمتر ارتباط برقرار کردیم، ولی اون سالهای اولش رو اینطوری میتونم شروع کنم. اعضای انجمن ایرانی آمریکا بود، هر دو اونم چپی بودیم بدجور و اینی که میبینی شما فیروز رفت کوبا بی خودی نبود و از طریق همون ارتباطات سیاسیمون توی مرکز توی انجمن فیروز در MIT بود و خب از من خیلی جلوتر بود. اون گریجویت اسکول بود، من تازه تو کالج بودم کلمبیا، اون MIT بود. ما از همون اول با هم دیگه دوست شدیم چون جزو اقلیت انجمن دانشجویان بودیم که چپی هستیم. من زمانه باید وقتم رو تنظیم کنم که انقدر خاطره دارم اگه ولش کنم براتون یه ساعت حرف میزنم. از حالا به من کمتر از 10 دقیقه حرف میزنم. خب فیروز و حبیب مینو که اشاره کرد که چند ماه پیش متاسفانه مرحوم شد، اینا هر دوشون دیگه تقریبا توده‌ای بودن، چپی هم بدتر.
منم کمابیش همینطور بودم و خب روابط خیلی نزدیک برقرار کرد و در تمام مدت اون جریانات که اکثریت معمولا جبهه ملی‌ها بودن و ما یه اقلیتی بودیم، هم من و فیروز و حبیب توی جبهه بودیم. یه مثال خیلی جالبش که شاید برای دوستان جالب باشه، جبهه ملی در اون سالها به وسیله شایگان که یار مصدق بود در واشنگتن دوباره ریستراکچر شد و یک گروه جبهه ملی در آمریکا تشکیل شد. جلساتی داشت در واشنگتن و نیویورک. من و فیروزینا شرکت میکردیم. ضمناً قطب زادم اونجا بود و ابراهیم یزدی هم عضو اون گروه بودن. بعد از مدتی ما چپی‌ها رو بیرون کردن و خودشون موندن. این یک چیز جالب. فیروز که دکتراشو گرفت آمد ایران، اول رفت کوبا، بعد از اون رفت همونطور که مهدی گفت با شریعتی رفت و گرفتار شد و اینا. اون تابستون 1964 من اومدم، خوب یادمه رفتم خونه‌شون ببینم خب چه بلایی سرش اومده. یادمه که اولا پاش میلنگید، من فکر کردم این اتفاق افتاده، بعد اونش والیبال بازی کرده و پیچ خورده. اونجا اولین بار حسین رو دیدم. توی پرانتز بگم باز که توی دوستا در زندگی خیلی رو من اثر گذاشتن. فیروز و حسین واقعا یکی از بیشترین اثرات رو در زندگی گذاشتن و اون ابتدا باعث دوستی من و حسین شد و در تمام دوران دانشگاه آریامهر من و حسین خیلی به هم نزدیک بود. خب بعدن که من دکترامو گرفتم خواستم برگردم ایران، دانشگاه ملی برای من دعوتنامه فرستاد. من به فیروز نوشتم میخوام برگردم، گفت پاشو بیا اینجا و بابت فیروز من اومدم دانشگاه آریامهر. 1949 1970 1969 من وارد دانشگاه شدم. اون موقع حسین پرتوی رئیس دانشکده بود. و یه نکته دیگه در مورد یه خود جدی اینه که دانشکده فیزیک رو فیروز ساخت، واقعا افراد رو انتخاب کرد و خب هم قوی نبودن، ولی وقتی که من رفتم اونجا دیگه یه کسانی که باید پروفسورهای خوبی باشن اونجا بودن. حسین پرتوی بود، هوشنگ اردوان اومده بود و ارکانی حامد بود که میدونید در زمان انقلاب مجبور شد از دیوار فرار کنه بره، خلاص بیرونش کردن از دانشگاه و نفری و ارکانی حامد 2 نفر دانشکده فیزیک بودن که از دانشگاه بیرونشون کردن. ایشون هم یه مدت کمی قبل فوت کرد متاسفانه، ولی ارکانی حامد که پسرش ارکانی حامد، نیما ارکانی حامد مشهور پرینستونه، اینا هم از مرز پاکستان با مکافات فرار کرد. به هر حال در اون موقع که من برگشتم گلشنی هم اونجا بود. البته گلشنی خب مسائل خودشو داره ولی بسیار معلم خوبی بود. یعنی دانشکده فیزیک از نظر آموزش و تا حدی از نظر پژوهش کاملا قابل توجه بود و از بقیه دانشگاه ایران جلوتر بودن. اصولا یه چیزی که معمولا بهش توجه نمیشه، دانشگاه آریامهر جایی بود که نظام آموزشی کالج آمریکایی برای اولین بار پیاده شد. بقیه دانشگاه ایران سیستم فرانسوی قدیم بودن. واقعا کاملا چیز عقب افتاده بود که یکی از موفقیت‌های انقلاب این بود که سیستم آمریکایی رو به تمام دانشگاه‌ها تعمیم داد. ما بعد از انقلاب می‌بینیم که همه دانشگاه‌ها مثل دانشگاه آریامهر تدریس می‌کنن. علی‌رغم اینکه خیلی ضد آمریکایی بودن ولی بچه‌هایی که اومده بودن تصمیم گیری می‌کردن همه‌شون آمریکایی. خب حالا من تعداد جاهایی که با ویروس شریک بودم اینقدر زیادی باید همینطوری بشمارم دیگه. یادم همون موقع که دانشگاه شروع بود که به طور جدی دانشجوهای ما در 1350 اعتصاب کردن، یعنی تظاهرات کردن و گارد نظامی، گارد شاهی وارد شدن، یک کتک مفصل رو همه زدن و ماها، یعنی من و فیروز و حسین همه، چون ما فول تایم همیشه سر کار بودیم،
اونجا رفتیم قایم شدیم، درا رو هم پشتش بستیم و تا اینکه این قائله تموم شد و مرحوم ریاحی هم، فرهاد ریاحی که اون موقع معاون آموزشی دانشگاه بود و عضو دانشکده بود، اونم یکی از استادای خوب ما بود، متاسفانه هم فوت کرده. اونم یک کودک خورد در اونجا. و یادمه که فیروز شوخی میکرد، میگفتش که این چیزهای در تلویزیون یکی از این آقایون مثل که ثابتی بود از مسئولین امنیتی آمدن گفتن که این استادای دانشگاه در پشت درهای بسته پوزخند میزنن. خلاصه یعنی بر ضد نظام کار جدی. بعد فیروز میامد تو اتاق در میبست میگفت بچه‌ها یواش بیاین پوزخند بزنید. معمولا از هر قضیه یک شوخی فیروز در میاد. حالا من سریع برم جلو. مهدی به چیز اشاره کرد به مرکز تحقیقات IPM که ما بعداً تشکیل دادیم. قبل از اینکه IPM تشکیل شه که صحبت 1970 فیروز از جان رفته بود، ما در همونطور که مهدی اشاره کرد توی کار و اتفاقا زرقامی هم تو قضیه بود. شاه بره چیز فقط تحقیقاتی باشه، میخواستی دانشگاه باشه. بنابراین میگفتی که یا شما برین اصفهان پیش زرقامی که زرقامی رفته بود دانشگاه صنعتی زرقام اصفهان رو داشت تشکیل میداد، یا برین شمال در دانشگاه رضاشاه کبیر که در بابلستان. فیروز به عنوان رئیس دانشگاه انستیتوی فیزیک اون دانشگاه رضاشاه کبیر انتخاب شد. من و هوشنگ اردوان در میان کسانی هستن که الان دارن حسین رفتیم مازندران و از آموزش بود یه چیزی وقت ندارم من تعریف کنم. اونجا ما هر هفته آخر هفته برمیگشتیم تهران، مثلا پنجشنبه برمیگشتیم تهران، شنبه بود دوباره برمیگشتیم مازندران، چون خب زن و بچه اینا همه تهران بود. فیروز بازیگوش بود. من یادمه که حسین تعریف میکرد که فیروز بچه که بود، یعنی بزرگتر از حسین بود، میرفت روی هره دیوار را میرفت. حالا اینجا توی رانندگی یه دفعه یادمه که من پهلو فیروز نشسته بودم، حسامم پشت نشسته بود، با ماشین داشتیم برمیگشتیم مازندران. فیروز بازیش گرفت، ماشین رو خاموش کرد درست روی پل. ماشینی که خاموش کرد قفل، رول ماشین هم قفل کرد و نزدیک بود داریم تو دره. ولی خب دیگه حالا با یه حرکاتی بالاخره نجات پیدا کردیم. این از خاطرات مازندران. و بعد با مکافات ما برگشتیم تهران، باز به دانشگاه صنعتی حالا دیگه شریف. اول فیروز اومد چون یه خود آدم محترمتری بود، بعد حسام اومد، بالاخره به زور من تونستم برگردم چون اخراج منو امضا کرده بودن، خواستن امضا کنم، رئیس دانشگاه مازندران قبول نکرد. خلاصه تموم شد. به هر حال یه خاطره آخرم براتون تعریف کنم وقتی من تموم شد. ما برای عروسی حسام عرفئی و همسر عزیزش رفتیم به مازندران. اول رفتیم بابلسر، من و همسرم و فیروز و همسرش فریده. رفتیم اونجا یه شب خوابیدیم که از اونجا بریم انزلی که ازدواج که عروسی حسام بود. خوب یادمه که صبح که پا شدیم بیایم، فریده، من اینو برای فریده دارم میگم، فریده بند کرده بود که خونه رو تمیز بکنه، یعنی تمام دستشویی‌ها و مستراح‌ها و آشپزخونه و حمام و همه رو کاملا تمیز بکنه. بریم ما مدت‌ها توی پشت در توی اون محوطه منتظر بودیم فریده کارش تموم شد. میگیم ما زیاد دیگه حرف میاد. مرسی.
حرفای من تموم شد. اینم من. با تشکر از دکتر اردلان، ممنون. سخنران بعدی ما هم دکتر محمد حسن پرتوی هستن. ایشون دکتراشون رو در زمینه مهندسی صنایع دریافت کردن و سابقه کار تحقیقاتی تو مراکز مثل بلکور و بللبز رو دارن. آقای دکتر پرتوی لطفاً بفرمایید. متاسفانه ما صدای شما رو نداریم. میتونیم کلیپ رو داشته باشیم تا مشکل آقای دکتر حل بشه. باشه. تا مشکل آقای دکتر حل بشه. فیروز پرتویی در سال 1315 در خانواده‌ای فرهیخته در شهر تبریز متولد شد. او فرزند ارشد در میان 3 برادر و 2 خواهر خود میباشد. وی دوره دبستان را در شهر تبریز گذراند و دیپلم خود را از دبیرستان البرز تهران در رشته ریاضی دریافت کرد. او برای ادامه تحصیل دوره دانشگاهی از راه زمین و دریا در سفری طولانی به ایالات متحده رفت و لیسانس خود را در رشته فیزیک از دانشگاه پلی‌تکنیک رنسلیر در ایالت نیویورک دریافت کرد. پس از آن برای ادامه تحصیل در فیزیک نظری به دانشگاه MIT رفت و درجه دکترای خود را در سال 1342 دریافت کرد. هرچند او میتوانست در MIT بماند، ولی با عشق و تعهدی که به ایران داشت تصمیم به بازگشت گرفت. بازگشتی پرماجرا که بهتر است از زبان خود او بشنویم. وقتی میخواستم عازم تهران شوم، دوستم پرسید میتوانی دکتر شریعتی را با خودت ببری؟ اسم دکتر علی شریعتی و نهضتی که در حال شکل گرفتن بود به گوشم خورده بود و میدانستم همراهی با او عواقبی به دنبال خواهد داشت. از طرف دیگر حس کردم که او با داشتن همسر و 3 بچه خردسالش حتما مشکل مالی دارد. قبول کردم و 6 نفره راهی تهران شدیم. در مرز بازرگان نام دکتر علی شریعتی مزینانی در لیست سیاه پیدا شد. با تهران تماس گرفتند و قرار شد یک مأمور با ما همراه شود و ما را مستقیما به زندان قزلقلعه در تهران ببرد. من تا درب زندان پشت رول بودم. در آنجا خانواده دکتر شریعتی را آزاد کردند و دکتر شریعتی و مرا در یک سلول به اتهام اقدام بر ضد امنیت ملی زندانی کردند. وقتی فهمیدم که سرلشکر پاکروان رئیس جدید سازمان امنیت شکنجه را موقوف کرده است، کمی خیالم راحت شد. بازجوی من مأموری بود که خود را صانعی معرفی می کرد. دکتر شریعتی که سال قبل هم در همانجا زندانی شده بود، پس از 1.5 ماه آزاد شد، ولی من 1 ماه دیگر زندانی بودم. پس از آزادی از زندان به استخدام دانشکده پلی‌تکنیک یعنی دانشگاه امیرکبیر کنونی درآمد. در سال 1345 دانشگاه صنعتی آریامهر تأسیس شد و دکتر محمد علی مجتهدی که به نیابت تولیت دانشگاه صنعتی آریامهر منصوب شده بود، با درایتی منحصر به فرد بلافاصله به دکتر پرتویی پیشنهاد کار در این دانشگاه نوپا را داد. دکتر مجتهدی با ذکر این نکته آغاز کرد که باید دانشگاه MIT در تأسیس و پیشبرد این دانشگاه جدید و تأسیس به عنوان الگو استفاده شود. به این ترتیب او به عنوان اولین فرد در این دانشگاه بدون اینکه سؤالی در مورد رتبه، حقوق و مزایا داشته باشد استخدام شد. نقش او در راه افتادن دانشگاه صنعتی آریامهر بسیار اساسی و سازنده بوده است. دکتر پرتویی نه تنها استاد برجسته و توانمند فیزیک بود، بلکه در طراحی سیستم آموزشی، تأسیس آزمایشگاه‌ها، تدوین برنامه‌های درسی و تأسیس دانشکده فیزیک نقش اصلی و کلیدی به عهده داشت.
دکتر فیروز پرتویی علاوه بر اینکه فیزیکدان برجسته‌ای است، در علم کامپیوتر هم ید طولایی دارد. وی در زمانی که در دانشگاه بود برنامه‌ای به زبان فورترن برای انجام امور آموزشی دانشگاه و صدور کارنامه نوشت که تا حدود 20 سال بدون مشکل مورد استفاده قرار گرفت. با این کارایی طولانی مدت این برنامه را میتوان شاهکاری در برنامه نویسی خواند. پس از اینکه فرهنگ کامپیوتر شکل دیگری به خود گرفت و مینفریم ها از رده خارج شدند، برنامه دکتر پرتویی جای خود را به برنامه‌های امروزی داد. پرتویی در سال 1356 به منظور تأسیس یک دانشگاه تحصیلات تکمیلی و تحقیقاتی، دانشگاه رضاشاه کبیر مازندران کنونی، همراه با برادرش شادروان حسین پرتویی و 2 تن دیگر از استادان دانشکده فیزیک، فرهاد اردلان و هوشنگ اردوان راد، به بابلسر مازندران نقل مکان کرد. وی علاوه بر استادی فیزیک در آن دانشگاه مدتی نیز ریاست آن را به عهده داشت. در طی آن سالها تعهد و دلسوزی بی قید و شرط او برای همه کارکنان، اعم از استاد و کارمند و دانشجوها آشکار بود. پس از چندی به دنبال انقلاب و تغییر برنامه‌های ملی، در سال 1362 همراه این گروه به دانشگاه صنعتی بازگشت تا برنامه تحصیلات تکمیلی را در آنجا شکل دهد. دکتر فیروز پرتویی در سال 1364 علیرغم دلبستگیش به ایران و دانشجویانش به ناچار و همراه خانواده‌اش از ایران خارج شد. وی در پی دعوت چند مؤسسه از جمله مرکز تحقیقات فیزیک نظری در تریست و دانشگاه MIT در آن مؤسسات به کار پرداخت. او در طی سالهایی که از ایران رفته است در دانشگاه‌های طراز اول دنیا از جمله هاروارد کار کرده است. وی در سال 2018 به حق دکتر امینز لایف تایم اچیومنت اوارد را از انجمن دانشگاه صنعتی شریف سوتا دریافت کرد. دکتر فیروز پرتویی در سال 1145 با مهربانو فریده خسروشاهی ازدواج کرد و همکنون در شهر سیاتل زندگی می‌کنند. آنها دارای 2 فرزند گرانقدر علی و هادی هستند که به خاطر کارهای درخشانشان در عرصه‌های فنی و همچنین خدمات بشردوستانه‌شان شناخته شدند. دکتر پرتویی نه تنها نظم نوینی در دوره آموزشی دانشگاهی ایران ایجاد کرد، بلکه دانشکده فیزیک را هم با برنامه‌های امروزین تأسیس کرد که هر دو الگوی دانشگاه‌های دیگر کشور شدند. برنامه‌های مدرن فیزیک در ایران همه ریشه در برنامه‌ای دارند که او برای دانشکده فیزیک دانشگاه صنعتی آریامهر شریف کنونی تدوین کرد. دکتر فیروز پرتویی از افتخارات نظام دانشگاهی ایران زمین و نامی جاودان در کشور است. همطور که مشاهده کردین این ویدیو به بیوگرافی آقای دکتر پرتویی پرداخته بود. نویسنده این بیوگرافی آقای دکتر اربعی و راویشون هم خانم بهشت مستغنی از فارغ التحصیلان ریاضی دانشگاه شریف هستند. برگردیم با آقای دکتر حسن پرتویی و ببینیم که اگر مشکلشون حل شده حرفاشون رو بشنویم. فکر کنم مشکل همچنان برقراره، پس من از پیام جان میخوام که ادامه برنامه رو داشته باشن تا این مشکل رفع بشه. پیام جان بفرمایید. خیلی ممنون. بله، با عرض عذرخواهی بابت این مشکلات تکنیکال. در این قسمت بعدی به صحبت‌های خانم دکتر اعظم نیرومندراد گوش می‌کنیم. ایشون دکترای خودشون رو در فیزیک اتمی مولکولی در سال 1357 از دانشگاه ایالتی میشیگان دریافت کردن و از سال 1368 تا 1385 هم استاد دانشکده پرتونگاری دانشگاه جورجتاون بودن. بفرمایید. خیلی ممنون. با درود فراوان به خانواده دکتر فیروز پرتویی و همکاران گرامی، من افتخار میکنم که فرصتی به من داده شده که چند دقیقه‌ای در مورد گرامی داشت در این محور راجع به دکتر فیروز پرتویی صحبت کنم.
البته همه چی راجع به ایشون گفته شده، چیز جدیدی من نمیتونم اضافه کنم، فقط یه مقدار خاطرات شخصی خودم رو با ایشون در میان میذارم. من اعظم نیرومندرات هستم که از مدیسون ویسکانسین با شما صحبت میکنم. باعث خرسندی من است که در سال 1971 میلادی وقتی از دانشگاه ایالتی میشیگان درجه فوق لیسانس خودم رو گرفتم، به ایران برگشتم و در اون زمان که تازه دانشگاه صنعتی تأسیس پیدا کرده بود، در زمان ریاست دکتر حسین و فیروز پرتوی به عضویت کادر علمی دانشکده فیزیک در اومدم. فکر کنم در اون موقع دکتر رضا امین و سپس دکتر نصر نایب السلطنه یا رئیس دانشکده صنعتی شدن. در طول آموزش و پژوهش من در دانشکده فیزیک از راهنمایی‌های بیشمار دکتر فیروز پرتوی برخوردار شدم. جا دارد که در این محفل مجدداً از تشویق‌ها و راهنمایی‌های ایشون قدردانی کنم. به نظر من دکتر فیروز پرتوی بنیانگذار و توسعه دهنده دانشکده فیزیک دانشگاه صنعتی بودند. در سال 1978 میلادی پس از اتمام دکترای فیزیک در دانشگاه ایالتی میشیگان مجدداً به ایران برگشتم. به شوق و ذوق، البته اون موقع انقلاب در حال جوشیدن بود، مجدداً به دانشکده فیزیک برگشتم. البته متاسفانه برای مدت کوتاهی، چون بعد از انقلاب ما مجبور شدیم که از ایران به یک نحوی خارج شویم. در سال 1978 متوجه شدم که تحت رهبری فردواندیشی دکتر فیروز پرتوی تعداد بسیاری از فیزیکدانان برجسته ایرانی که در خارج از ایران تحصیل و تدریس می‌کردند به دانشکده فیزیک پیوسته بودند. دکتر فیروز پرتوی در شناسایی علمی فیزیک در سطح دانشگاه سهم ارزنده‌ای داشتند. ما همگی در دانشگاه فیزیک خود را مدیون حمایت ایشان از کارهای تدریسی و تحقیقاتی خود می‌دانیم. به نظر من با کمک دکتر فیروز پرتوی دانشگاه صنعتی نیز در سطح جهان شناخته شد و نه تنها فیزیک مدرن در ایران هم پایه فیزیک جهانی شد. فارغ التحصیلان دانشگاه صنعتی فیزیک میتونستن به راحتی با موفقیت‌های زیادی به ادامه تحصیل خود در هر گوشه و کنار دنیا تحصیل کنند. در خارج از ایران البته میدانیم که دکتر پرتوی نقش بسیاری واسه شناسایی خود دانشگاه صنعتی سوتا داشتن. در خاتمه باید بگویم که اگرچه دکتر پرتوی یک فیزیکدان درجه یک بودن، در این حال ایشان بسیار فروتن و قابل دسترسی دانشجویان و استادان بودند. رفتار نیک ایشان همراه با گفتار نیک ایشان با تمام افراد دانشگاه صنعتی زبان زده همگان بود. در ضمن ایشان از
طبع شوخ خاصی خودشون رو داشتن. وقتی که بچه هاشون به دنیا آمدن و ایشون به دانشکده آمدن، از ایشون پرسیدیم که شنیدیم دوقلو داری. گفتن آره ما ناشی بودیم. با عرض تشکر از برگزار کنندگان این برنامه و آرزوی سلامتی و شادی برای دکتر فیروز پرتوی و خانواده ایشان، مخصوصا فرید خانوم و علی و هادی، و همچنین با موفقیت کامل همکاران گرامی به امید دیدار آینده. خیلی ممنون از خانم دکتر نیومنراد. در قسمت بعدی آقای دکتر حسام عرفری رو داریم. ایشون استاد دانشکده فیزیک شریف هستن. مدرک کارشناسی فیزیکشون رو در سال 1350 از دانشگاه آریامهر گرفتن و بعد دکتراشون رو از برکلی در کالیفرنیا در 1356 دریافت کردن. بفرمایید. دوستان عزیز، خیلی ممنون و سپاسگزارم از شما که به من این فرصت رو دادید تا از دوست، همکار و به ویژه استاد عزیزم دکتر فیروز پرتوی تشکر بکنم. قبل از هر چیز اجازه میخوام تشکر خودم رو مستقیما به خودش خطاب کنم. فیروز، خیلی ازت ممنونم برای این همه سال دوستی و محبت و به ویژه استادی که بر من داشتی. تو در نقش بسیار مثبتی در زندگی من داشتی و در زندگی بسیاری دیگه که مستقیم و غیر مستقیم از کار تو بهره مند شدم. در ادامه بحثم میخوام به دو نکته اشاره کنم. یکی این که چرا فیروز شایسته چنین تشکریه و دوم این که اگه فرصت بشه خاطره ای بگم. وقتی دانشگاه صنعتی تأسیس شد من کلاس 11 بودم. حکم دکتر مجتهدی رو داده بودن که این دانشگاه رو تأسیس بکنه و ما کسانی که در رشته ریاضی درس میخوندیم خیلی مترصد این بودیم که چه اتفاقی میفته برای این دانشگاه و آیا این یه جای نو جدید و پر انرژی به ما میده که اونجا به تحصیل خودمون ادامه بدیم یا نه. در این پیگیری ها بود که شنیدیم دکتر مجتهدی گفته که من شاهماهی رو گرفتم بقیه ماهی ها میان. برامون خیلی مهم بود که بدونیم این شاهماهی کیه. جسته گریخته از این برانور شنیدیم که این شاهماهی شخصی به اسم دکتر فیروز پرتوی که یک فیزیکدانه. خب خیلی دلم میخواست این فیزیکدان، این فیروز پرتوی رو از نزدیک ببینم و باهاش حرف بزنم. این شانس رو آوردم. وقتی در دانشگاه وارد شدم اولین درسی که من باید سر کلاس میشستم در رشته فیزیک درس ترمودینامیک بود که فیروز اون موقع این درس رو میداد. تو این درس بود که متوجه شدم که حرف دکتر مجتهدی واقعا درسته و شاهماهی رو گرفته. آدمی بسیار متواضع ولی بسیار عمیق و متفکر که درس دادنش هم از اون تعمق فکریش ناشی میشد. به اون برمیگردم. دکتر فیروز پرتوی اولین فرد استخدام شده در دانشگاه صنعتی شریف یا دانشگاه صنعتی آریامهر. نقش بسیار برجسته‌ای در راه انداختن سیستم آموزشی دانشگاه داشت که تا به امروز پایدار مونده و چیزی که ما امروز می‌بینیم فقط یک تطوری هستش از اون چیزی که فیروز پایه گذاشت. به علاوه فیروز دانشکده فیزیک دانشگاه صنعتی شریف را هم به راه انداخت. راه انداختنش به خودی خود خیلی مهم بود، ولی مهمتر از اون برنامه درسی به روزی بود که فیروز پایه‌گذاری کرد. همراه با دیگر دوستانش برنامه ریختند که شد الگویی برای بقیه دانشگاه‌ها. برنامه بسیار مدرن و انعطاف پذیری که تا به امروز ادامه داشته. هرچند دچار تحولات خودش شده ولی بر اون پایه بنا شده و اگر اون پایه بسیار انعطاف پذیر نبود مطمئنا ما امروز این رو نمی داشتیم.
فیروز به طور شخصی همیشه بسیار متواضع و فروتن بود و هیچ وقت شاهمایه بودنش رو کسی ندید. این همه خدمت کرد، خدمتی که در تمام دانشگاه‌های ایران که علم فیزیک و مهندسی رو تدریس میکنن دیده میشه. با وجود این هیچ وقت به روی خودش نیاورد اون شاهمایه بزرگه. من فکر میکنم فیروز شایسته سپاسگزاری از سوی تمام ملت ایران، به ویژه جامعه فرهیخته و در میان آنها فیزیکدانان کشوره. البته ما کسانی که در دانشکده فیزیک دانشگاه صنعتی هستیم به طور ویژه مدیون زحمات فیروز هستیم. اما یکی دو تا خاطره کوچک نقل کنم. فیروز درس اول ترمودینامیک ما رو که میداد، اولا بسیار شیوا و شیرین درس میداد و باعث شد که خیلی ها به سمت فیزیک کشیده بشن، خیلی ها برن به دنبال ترمودینامیک. حتی یکی از دوستانی که امروز صحبت میکنه، حالا انشالله خودش میگه که کیه، اونم به خاطر فیروز به ترمودینامیک وارد ساعت 8 وارد کلاس میشد، در اتاق رو میبست که دیگه کسی وارد نشه، دیسیپلینش حرف نداشت و بعد درسش رو میداد. هنوز مزه استدلالش برای اینکه چرا بیانهای مختلف قانون دوم ترمودینامیک هم ارزن زیر دندون من هست و من هنوز دلم قلیبیلی میره وقتی به این استدلال فکر میکنم. ممنونم که من فرصت دادید از فیروز تشکر بکنم. بار دیگه ازت ممنونم فیروز عزیز. امیدوارم که عمر طولانی با سلامتی و سربلندی داشته باشی. برای خانوادت هم آرزوی خوشبختی فراوان میکنم. ممنونم. خیلی ممنون از آقای دکتر عرفعی. سخنران بعدی ما آقای دکتر بساقی هستند که همچنین از استادان دانشگاه صنعتی فیزیک هستند در دانشکده فیزیک شریف و ایشون دکتراشون رو از آریامهر در سال 1350 دریافت کردن و بعدش هم در دانشگاه شیکاگو در سال 1358 دکتری فیزیکشون رو گرفتن. بفرمایید. درود به دکتر فیروز پرتوی عزیز و خانواده گرامی. گرامی باد یاد دکتر حسین پرتوی. درود به باشندگان این بزرگداشت. سپاس از برگزار کنندگان و پذیرفتن این جانب. برای چیزهایی که آموختم سپاسگزار این دو بزرگوار و سایر اساتید خود می باشم. آقای دکتر پرتوی خود باور بودند و به جوانان نیز باور داشتند. نمونه پاگیری و کاربرد سیستم کامپیوتری کارتی نوپای آن دوره دانشگاه می باشد. نمونه دیگر بهره‌گیری از دانشجویان سال دوم و سوم دانشگاه به عنوان دستیاران کلاس‌های تمرین و آزمایشگاه‌های فیزیک بود. با وجود بکارگیری دانش آموختگان ممتاز سایر دانشگاه‌های ایران توسط زنده یاد دکتر مجتهدی و دیگر اساتید همکار ایشان، باز برای کم کردن فاصله آموزشی با دانشگاه‌های خوب دنیا استفاده از نو دانشجویان خود را مناسب‌تر دیده بودند. خوشبختانه این دیدگاه پاسخ بسیار مثبتی داشت و دانشجویان جوان کارکرد خوبی نشان دادند. امیدوارم خودباوری به دانشگاه‌های دنیا و ایران بازگردد و به جای نخبه پروری، مریتوکراسی، دانش برای عموم و شناخت طبیعت نزدیک هدف قرار گیرد. با این برداشت نو شاید بتوان از این مسیر دهش‌انگیز حرکت جوامع بشری فاصله گرفته
و راه رشدی متفاوت، سازگار با طبیعت و پایدار بیابیم. به گفته شاعر بزرگ حافظ، آدمی در عالم خاکی نمی آید به دست، عالمی دیگر بباید ساخت وز نو آدمی. در انتها سپاس دوباره دارم از تمام کوشش‌ها و یاوری‌های آقای دکتر فیروز پرتوی گرامی. سپاس از توجه باشندگان گرام. با آرزوی شناخت دهکده‌های سازگار با زمین، اکوویلژز و خروج جمعی از جنگل. بدرود. خیلی ممنون از آقای دکتر وثاقی. خوشبختانه مشکل تکنیکال ما ظاهراً رفع شده و میتونیم الان در خدمت آقای دکتر حسن پرتوی باشیم. بفرمایید. شاید خیلی بیش از حد خوشبین بودم من در این نقطه و ممکنه که بهتر باشه دوباره تلاش بکنیم و پیش بریم و یک کلیپی که داشتیم رو پخش بکنیم و خوشبختانه به قول آمریکایی‌ها the third time might be the charm و اون موقع تلاش بکنیم و خدمت های دکتر باشیم. این کلیپی که خواهید دید یک کلیپی از سروده آقای یدالله علی اکبر از فارغ التحصیلان فیزیک آریامه که خودشون شعر رو سرودن و اجرا کردن. من هم محض اطلاع میگم که هر وقت دوستان زمان قبل از انقلاب فارغ التحصیل شدن ما میگم آریامه، بعد از انقلاب میگم شریف که مشخص باشیم. ممنونم. بفرمایید. با درود، من علی اکبر هستم، فارغ التحصیل دوره دوم دانشکده فیزیک دانشگاه صنعتی آریامهر شریف کنونی. دوست دارم شعری را که در وصف این دانشگاه و معماران آن سروده‌ام تقدیم حضور دکتر فیروز پرتوی، شاگردان مکتب او و همیارانش کنم. مقدمه‌ای بر این سروده. خوشحالم که در سالهای حضورم در دانشگاه ناظر سازندگی و بالندگی این آتشکده و برزین خرد بودم. پدیده‌ای به وجود آمدن و رشد چندی و چونی این دانشگاه هماره از زمره رموز و مشاهدات نادر زندگی من نیز بوده و هست. خرسندم که فرصتی دست داد تا چکیده‌ای از ذهن و خاطرات مانده را تقدیم حضور کنم. این هم سروده من. شریف: آنسان هنوز سردر این سر بر آسمان سر نهفته بود. ما همچنان در خاک و در خل هر جای این زمین چون خانه های کار سحرگاه تا غروب در سازه های ذهن خود اندیشه می شدیم. در باوری ز هراس نهفته ها بر سنگ فرش گمان نقش می زدیم. صورتگرانه. اینسان ز مهر مجتهدی حاذق زمان در کوه پایه البرز کوه ما در زیر پرتو تابان بیدریق آن سرپناه و کلبه دیروز پا گرفت. با مردمان هیربد روزگار نو از ره رسیدگان تازه سامان دوردست، از جان چکیده ایثار بیکران ورزگران آیش سالی که میگذشت، این کشتگاه کشتگه مانده ایام سهم ماست. نامی شریف مکنت از این باغ میبرد در کوتوال گم ز گزندگان با غنچه های نرگس شنگرفی سحر که از شاخه های شب زده بیدار می شوند در آسمان خیره راز ستارگان. شاید تو هم ورزه این برز می شوی با صد غرور در ورزگاه کشتگر روزگار خیش، آتش فروز دایم برزین این دیار.
حالا سراغ دهکده شرفاک می روی در سنگلاخ زراغنگ راه پیش، چون مردمان همگن پیشین این دیار. فرزانه ای به گمانم که می روی، آخر سراغ دهکده شرفاک می روی. یدی. با تشکر از این قطعه زیبا، سخنران بعدی ما خانم دکتر ایرجی زاد از اساتید دانشکده فیزیک صنعتی شریف هستند. ایشون مدرک کارشناسی فیزیک خودشون رو در سال 1356 از دانشگاه صنعتی آریامهر دریافت کردند و دکترای فیزیکشون رو هم از دانشگاه ساسکس انگلیس در سال 1371. خانم دکتر بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. مایه خوشوقتی است که این اجازه رو دارم که چند دقیقه در باب استاد عزیزمون جناب آقای دکتر فیروز پرتوی و خدماتشون به جامعه علمی کشور صحبت کوتاهی بکنم. من دانش آموخته دانشکده فیزیک دانشگاه صنعتی شریف هستم که دوره کارشناسیم رو در سالهای بین 52 تا 57 گذروندم و بعد به عنوان مربی اونجا بودم و بعد از بازگشایی دانشگاه ها در سال 63 این افتخار رو داشتم که در اولین آزمون کارشناسی ارشد دانشکده شرکت بکنم. به هر حال بعد از انقلاب شاید بزرگترین چالش دانشگاه‌های کشور دوره‌های کارشناسی ارشد و دکترا بود و برای طراحی این دوره‌ها و برای آموزش خوب و بروز نیاز بود که وقت زیادی اساتید ما بذارن و من یاد دارم که جناب آقای دکتر پرتوی با همکارانشون آقایان دکتر اردوان راد، دکتر اردلان، دکتر گلشنی، دکتر منصوری، دکتر عرفعی و مرحوم دکتر صمیمی چقدر وقت گذاشتن و به یاد دارم که وقتی که ما رو خوشحال کردن و اعلام کردن برای آزمون کتبی و ما آزمون کتبی رو دادیم 5 ماه طول کشید تا اینکه بالاخره حتما یه کارایی باید میکردن. ما آزمون شفاهی دادیم و چقدر هم ما رو به قول معروف سوال پیچ میکردن سر آزمون ها و حالا چه کتبی چه شفاهی و خلاصه بعد از 4-5 ماه نتایج اعلام شد و دوره کارشناسی ارشد شروع شد و آقای دکتر پرتوی جزو اولین گروه استادانی بود که کلاس ها رو شروع کرد. من یاد دارم که درس مکانیک کلاسیک رو با ایشون داشتم در اتاق طبقه 2 دانشکده سابق و به خوبی یادم قیافه ایشون و نحوه درس دادن ایشون که چقدر با آرامش، حوصله، متانت این مباحث رو، این فرمول ها رو می نوشتن و اثبات می کردن و دائم ما رو نگاه می کردن ببینن که ما متوجه هستیم یا نیستیم و اگر سوالی می کردن و می کردیم چقدر با حوصله پاسخ میدادن و به یاد دارم که کمک های فکری ایشون رو برای ادامه تحصیل ما اینکه چه رشته انتخاب کنیم که مناسب باشه، نیاز باشه و بتونیم از پسش بر بیایم. به هر حال اگر از من بپرسید که بزرگترین خدمت آقای دکتر به کشور چی بود، باید بگم که مشارکت مؤثر ایشون در شکلگیری دانشکده فیزیک و در فیزیک کشور و همچنین همت ایشون در راه اندازی دوره‌های تحصیلات تکمیلی. به هر حال ما گروهی بودیم که دوست داشتیم که
از محضر ایشون استفاده بکنیم و همکارانشون و خلاصه ایشون ما رو که عموماً رهرو ایشون شدیم و به عنوان عضویت علمی در دانشگاه‌های داخل و خارج کشور هستیم رو حمایت و هدایت کردن. انشالله هر جا هستن شاد و سالم و پر انرژی باشن. متشکرم. با تشکر از خانم دکتر ایرجی زاد. در این قسمت هم در خدمت آقای دکتر مانی شبرنگ هستیم. ایشون در سال 1350 از دانشگاه آریامهر فارغ التحصیل شدند و در سال 1354 دکترای خودشون رو از دانشگاه سونی بوفالو در الکتروشیمی دریافت کردند. آقای دکتر شبرنگ لطفاً بفرمایید. خیلی ممنون آرزو جان. صدای من میاد؟ بله. خیلی ممنون. میخواستم با سپاس از آرزو، از پیام، از فریبا جان و دیگر برگزار کنندگان این بزرگداشت به حق و به موقع پیشنهاد کردن تا کلامی چند خدمت شرکت کنندگان و حاضرین گرام عرض بکنم. البته منم مثل دکتر عرفئی نخست در اون کورس ترمودینامیک 54 سال پیش شاگرد فیروز بودم. البته نه به خوبی حسام، بخاطر اینکه حسام نمره سورس اولش رو موقع سیستم فرانسوی بود، نمره سورس اولش رو 20 رو 20 گرفت از فیروز، ولی اونقدر در اون کورس برای من مفید بود و یاد گرفتم که در دانشگاه به عنوان کوآپ استخدام شدم در دانشگاه صنعتی و انجام وظیفه کردم 1-2 سال. ولی این فرصت امروز برای من افتخار بزرگی است، بس بزرگ، به ویژه که من فیزیسیست نیستم و به قول دوستان عزیز فیزیسیستم به عنوان الکتروشیمیست فقط از یک حالت خاص معادله شرودینگر من خبر دارم، ولی همین حالت خاص باعث شد که افتخار همکاری با فیروز جان عزیز رو پیدا کنم در یک مرحله بحرانی از تاریخ، مرحله‌ای که در عرض اون اکثر شالوده‌های مثل که اول آمیوت شدم بعد دوباره میوت شدم. صدای من میاد دوباره؟ بله بله ما صدا شما رو داریم، بفرمایید. میگه و عرض کردم در مرحله در عرض اون مرحله اکثر شالوده‌های نظام اداری، آموزشی و اجتماعی به چالش طلبیده شده بودن. کی سال ما قبل انقلاب و 2 سال مثل من مرتب میوت آن میوت میشم، این درسته؟ یه پیغامش میاد و میره. معذرت میخوام از نقصی که پیش اومده، فکر کنم یه مشکل فنیه، ولی الان صدای شما رو داریم، لطفا ادامه بدید. بسیار عالیه. بسیار. صدای من تا 4 دقیقه دیگه طول میکشه، بعد دیگه صدام از بین میره به طور کامل. عرضم دارم شما که زمانش همون زمان 1 سال قبل انقلاب، 2 سال بعد انقلاب و کجا؟ در دانشگاه رضا شاه کبیر در مازندران. البته این دانشگاه بعدا به اسامی مستحب و غیر سلطنتی مختلفی موسوم شد که من نمیدونم الان کدومش متداوله. به نظرم میاد که دانشگاه مازندران الان متداوله. اصلا کسی بیادش هست یا نه که اون موقع اسمای دانشگاه رضا شاه کبیر بعدها چی شد؟ ولی من اولیش رو به خوبی یاد دارم. اولین جلسه پیدا کردن اسم مستحب برای اون دانشگاه در خدمت دکتر پرتوی و دیگر همکاران. و یادم میاد که یکی از اسمای پیشنهادی رو که بود دانشگاه ایران شمالی به صورت انتخاب کرد فیروز، که آقا اینجوری پس فردا ایران به گوش میاد که شده مثل کره شمالی یا ویتنام جنوبی، ما که ایران شمالی و جنوبی نداریم. و این نمونه بسیار کوچیک از ویژگی‌های بارز فیروز بود، چه در امور بودجه، چه در امور اداری و چه در امور توجیه وجود اون مؤسسه در مواجهه با ارگان‌های انقلابی، که در این مورد دکتر اردلان یاد و یاورش بود. و این ویژگی فیروز برای من که از نسل‌های بعدی بودم، از یک نسل بعد بودم، خیلی تاثیرپذیر بود. مثل یک شطرنج باز با تجربه همیشه چند حرکت از سرانجام یک تصمیم گیری آگاهی می‌کرد و پیش بینی می‌کرد.
چه از دید اجتماعی و چه از دید اداری و چه از نقطه نظر برخورد روانشناسی. به اصطلاح آمریکایی‌ها ایونچوالیتی رو سریع میدید، سرانجام رو سریع میدید. البته من یقین دارم بسیاری از ریش‌سفیدان حاضر در این بزرگداشت امروز، اونایی که ریششون از من سفیدتره، دارای همین هنر بودن در اون زمان. ولی من باید خاطر نشان کنم که برای من تأثیر بسیاری داشت سرعت انتقال فیروز در این گونه موارد و همیشه الگو بود. این هنر برای من بعدها در آمریکا وقتی به من مسئولیت‌های اداری محول شد. یک یادی هم در اینجا بکنم که این ما کادر آموزشی کوچیکی بودیم در نزدیک بابلسر مازندران و در غربت معاشرت بیرون از کار زیاد بود. فریده جان، هایده جان، اینا همین الان هم در این جلسه حضور دارن، اینا یادشون در خاطر من هست و بخصوص یادش به خیر حسین برادر روانشادش، هر روز ساعت 6 صبح 2 نفری دور خزرشهر رو در کنار میدویدیم و من مقدمه از تئوری میدانها رو البته در سطح همون حالت خاص شولینگر در اون موقع دویدن از حسین یاد گرفتم. یک از برای حق صحبت سالها بازگو رمزی از آن خوشحالها. در خاتمه من و حسام هر از گاهی با فیروز در همون خیابان‌های پردرخت و مشجر شمال راهپیمایی می‌کردیم که 2 موردش رو به یاد دارم و اون این که فیروز دوست داشت معما طرح بکنه و من و حسام رو به چالش بطلبه در اون قدم زدن‌ها. و یکی دیگه این که گاگای لطیفه بده. من یکی رو بدون وارد شدن به جزئیاتش که حتی اون جزئیاتش هم یادم رفته میگم و کلام رو خاتمه میدم. و اون این که من تعریف کرده بودم که مرحوم دکتر فرهوشی، بهرام فرهوشی که از زبانشناسان برجسته بود، مقاله منتشر کرده بود که نشون داده بود که واژه روز در انگلیسی با واژه گل در فارسی همریشه است. اینو صحبت کردیم. فیروز گفتش که این که چیزی نیست. من برات یه مقاله میارم که ثابت کرد کلمه هویج در فارسی با واژه carrot در انگلیسی همریشه است. حالا شما خود بخونین حدیث مفصل از این مجمل. آرزو خانم. خیلی ممنون از شما آقای دکتر شبرنگ. من هنوز مطمئن نیستم که مشکل آقای دکتر پرتوی حل شدن یا نه. در این قسمت بذارین با یک کلیپی به نام ایران با اجرای خانم مریم راستی که فارغ التحصیل فیزیک شریف هستن شروع کنیم و بعدش اگر ما آقای دکتر حسن پرتوی رو داشتیم بلافاصله صحبت‌های ایشون رو هم میشنویم. در روح و جان من میمانی ای وطن، به زیر پا فتدان دلی که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن که بهر عشق والای تو همه جهان نیرزد. ای ایران ایران دور از دامان پاکت دست دگران بدگهران، ای عشق سوزان ای شیرین ترین رؤیای من تو بمان در دل و جان. ای ایران ایران گلزار سبزت دور از تاراج خزان جور زمان. ای مهر رخشان ای روشنگر دنیای من به جهان تو بمان. سبزی صد چمن سرخی خون من، سپیدی طلوع
پرچمت نشسته. شرح این عاشقی ننشیند در سخن، بمان که تا ابد هستیم به هستی تو بسته. بله، خیلی ممنون از این کلیپ زیبا. من از پشت صحنه میخوام که چک کنن ببینن آقای دکتر پرتوی رو داریم یا نه. در غیر این صورت ادامه برنامه رو با پیام جان در خدمتتون هستیم. فکر کنم که ما هنوز ایشون رو نداریم. پیام جان پس شما ادامه بدین. بسیار. پس ما در این نقطه ادامه میدیم برنامه رو با آقای دکتر کریم پور که همچنین از استادان فیزیک شریف هستند و در سال 1372 دکتری خودشون در فیزیک نظری از دانشگاه فیزیک صنعتی شریف گرفتن. بفرمایید، در خدمت. سلام به همه حضار و برگزار کنندگان این برنامه، به خصوص آقای دکتر زنگنه که از من خواستند چند دقیقه در اینجا صحبت بکنم. من در این چند روز فکر کردم که چی باید بگم که خالی از تعارفات معمول هم باشه و در این حال درست باشه و دقیق باشه. و حالا نتایج اون افکارم با شما در میون میگذارم. من در سال 1365 فارسی و 1987 میلادی وارد دانشگاه صنعتی شریف شدم از دانشکده برق دانشگاه شیراز و دوره دکترا رو در اونجا تمام کردم و همونجا هم موندم و الان 30 ساله که در اینجا هستم. و در تمام این مدت از یک فضای خیلی باز، پرنشاط، با روابط منطقی و حرفه‌ای استفاده کردم. روابط و استانداردهایی که بالا بودند، امکان رشد میدادند، چه در دانشکده فیزیک، چه در دانشکده ریاضی و چه در کل دانشگاه. و همه اینها مرهون اون تلاش اولیه و مرهون اون فکر بلند اولیه بوده که بنیانگذاران دانشگاه آریامهر داشتند، آقای دکتر مجتهدی و همکارانشون آقای دکتر پرتوی، فیروز پرتوی، آقای دکتر حسین پرتوی در دانشکده فیزیک به خصوص. و اگر این سقف بلند نبود هرگز من نمیتونستم رشد بکنم. هر جایی که آدم میره به هر حال علاوه بر تلاش و کوشش خودش، میزان رشدی که میکنه بستگی به اون سقفی هست که بالای سرش گذاشتن. اگر این سقف کوتاه باشه آدم به همون اندازه رشد میکنه، اگر بلند باشه طبیعتا امکان رشد بیشتری خواهد داشت. در تمام این سالها تلاش بر این بوده که این سقف رو از خارج بیارن پایین، فشار بدن به پایین. و اونهایی که در دانشگاه بودن، در دانشکده فیزیک، ریاضی و دیگر جا بودن، سعی کردن که این سقف رو محکم نگه دارن. فشار خیلی زیادی رو تحمل کردن ولی همچنان این سقف بالا مونده و همین دلیله که شریف همچنان در دنیا به عنوان یک دانشگاه برجسته شناخته میشه با فارغ التحصیل‌های خیلی خوبی که در تمام دنیا پراکندن. اینها اگر اون فکر بلند و اون آرمان بلند و اون فکر اولیه درخشان توسط دکتر پرتوی ها نمی بود، هیچ وقت شکل نمی گرفت. ممکنه که آدم فکر کنه که چطور آخه یک کسی که 40 سال از ایران رفته میتونه تأثیر داشته باشه در ایران امروز. ولی واقعا چنین هست، هم به خاطر نسلی که تربیت کرده، نسلی که همراهش بودند و همکارش بودند و بعد اینها ادامه دادن در ایران. کسانی مثل همین آقای دکتر زنگنه یا که از نسل اول بودند، دکتر اردلان، ارفعی، گلشنی، آقای دکتر شهشهانی و دیگران. و بعد نسل‌های بعد. به عنوان مثال مثلا من
چندی بار از جناب دکتر اردلان شنیدم که از قول دکتر پرتوی نقل می‌کردن که a department which sticks together a department which eats together sticks together و این همین یک جمله میتونه راهنمای کل دپارتمان باشه، چجوری این روابط صمیمی رو نگه دارن. راهنمایی میتونه گروه‌های پژوهشی باشه که مثلا گروه خود من یا دیگران که چگونه با گروهمون رفتار بکنیم، با دانشجوامون که بتونیم یک محیط خیلی گرم و صمیمانه ایجاد بکنیم. به هر حال پژواک این کلام، پژواک اون افکار بعد از 40 سال عبور میکنه و میاد به ایران امروزه. کسانی که در داخل موندند، کسانی که از ایران رفتند، هر دو به یک سان رنج میبرند، به یک سان یک چیزایی رو از دست دادن، چیزهای متفاوتی رو، ولی همچنان من فکر میکنم اینها میتونن دست به دست هم بدن، تلاش بکنن برای ساختن یک ایران فردا در این زمانه‌ای که فرهنگ ستیز هست، ملیت ستیز هست، هویت ستیز هست. ولی فکر میکنم ما میتونیم امید خودمون رو نگه داریم، با همکاری هم دیگه تلاش کنیم که جامعه‌ای بسازیم برای نسل فردا، برای نسل‌های آینده. من برای آقای دکتر پرتوی عمر خیلی طولانی همراه با شادی و سعادت آرزو میکنم. امیدوارم که یک زمانی دوباره بتونیم ایشون رو از نزدیک زیارت کنیم. ممنون و متشکرم. بسیار ممنون از آقای دکتر کریم‌پور. سخنران بعدی ما آقای دکتر مهدوی هستند که کارشناسی فیزیک خودشون رو در 1355 از دانشگاه صنعتی آریامهر گرفتن و همچنین بعد دکتریشون رو در فیزیک از دانشگاه ساسکس در سال 1372 دریافت کردن. ایشون هم از استادان دانشکده فیزیک شریف هستند. بفرمایید. سلام آقای دکتر پرتوی عزیز، انشالله که حالتون خوب باشه و سلامت. همچنین سلام عرض میکنم خدمت همه همکلاسی های قدیمی و همکاران فعلی. از من خواسته شد که یک خاطره خدمتون عرض کنم. راستش بخواین اگر بخواین به معنی خاطره توجه بکنیم، در واقع خاطره اون چیزیه که بر کسی در گذشته به وجود اومده و اثرش در ذهن آدم مونده باشه. حالا با استناد به این تعریف ما زمانی که در خدمت آقای دکتر پرتوی بودیم، به عنوان یک دانشجو در خدمتشون بودیم، تمام لحظات کلاس درسی ما واقعا خاطره بود. از اون دقتی که ایشون در هنگام درس دادن میکردن، از توضیحات کافی که میدادن در نوشتن و خصوصا اون کادر مربع شکل که در آخرین جواب ایشون همیشه تاکید داشتن و خودشون هم به کار میبردن. این همیشه یه خاطر هست. اخلاق خوششون و هیچگاه ما ندیدیم که با توجه به جوانی ما ایشون خود به اصطلاح اخم تخمی به ما کرده باشن و از این بابت همه لحظات برای ما خاطر است. اما خب حالا یه چیز خاصی رو هم من خدمتون بیان میکنم. اون موقع معروف بود که استادان دانشگاه صنعتی آریامهر و خصوصا دانشکده فیزیک خیلی سخت میگیرن. خب اون موقع ما واقعا باورمون شده بود، ولی اینطور نبود. در اون زمان ما راستش بخواین درس نمیخوندیم. دلیلش هم این بود که هرچند که ورودی‌های دانشگاه صنعتی در همه ادوار بهترین های کشور بودن، اما ما در هر ترم 2 روز به خصوص داشتیم، یکی 16 آذر و یکی هم اول ماه می یا 11 اردیبهشت که معمولاً خب یک هفته زودتر و یه هفته هم به اصطلاح بعد از اون تظاهرات بود و اینها و این 2 هفته یا شاید هم بیشتر بستگی داشت به عملکرد گارد شهربانی و یا بعداً گارد دانشگاه. ممکن بود کوتاه باشه یا طولانی باشه.
تأثیر خیلی زیادی روی درس خوندن ما میذاشت و چه بسا اتفاق میافتاد که ما هنگامی که سر کلاس یا سر امتحان حاضر می شدیم، خدمتتون عرض کنم که بسیاری از درس‌های گذشته رو نخونده بودیم. خب قاعدتاً کم می آوردیم. خب بنابراین خیلی اوقات پیش می اومد که درصد بالایی از دانشجویان نمره تک می آوردن و خب این خیلی بد بود برای دانشجویان و قطعاً استادان هم از این وضعیت راضی نبودن که چرا این اتفاق افتاده. خاطرم میاد که در واقع گفته شد که ایشون درس الکترومغناطیسی 1 رو داشته و آخر ترم تعداد زیادی مردود شده بودن، شاید 70-80%. و ترم بعد هم الکترومغناطیسی 2 رو گذاشته بودن. خب یا اگه یادتون باشه این دوتا درس سال یک دفعه ارائه می شد. از آقای دکتر سوال میکنن که آقای دکتر الکترومغناطیسی 1 که همشون مردود شدن تقریبا، شما الکترومغناطیسی 2 رو برای کی میخوایم بذاریم؟ بهتر نیست الکترومغناطیسی 1 رو ترم آینده دوباره ارائه بشه؟ ایشون فرمودن که نه، دانشجو به اندازه کافی هست. کسانی که سال قبل با حسین درس داشتن خلاصه میان با من درس میگیرن و خلاصه کلاس پره، شما نگران نباشید. این هم یه خاطری بود که من به طور ویژه خدمتتون عرض کردم. در پایان انشالله که ایشون سلامت باشند و همیشه باعث افتخار ما بودن و هستن. خدا نگهدارتون. خدا حافظ شما. خیلی ممنون آقای دکتر مهدوی. و در قسمت بعدیمون ما با در خدمت آقای دکتر مولایی هستیم که فارغ التحصیل کارشناسی سال 1354 از دانشکده فیزیک آریامهر هستند و ایشون دکتری فیزیکشون هم از MIT دریافت کردن. در خدمت. من خیلی سپاسگزارم از برگزار کنندگان این برنامه. واقعا افتخار بسیار شیرینیه که من هم در کنار دیگر عزیزان از دکتر پرتوی تشکر بکنم. سلام به همه استادان و دوستان و هم دانشگاهیان. من موقعی که رفتم به دانشگاهمون فقط 5 سال سابقه داشت. ما به عنوان دانشجو خیلی نمیدیدیم، ولی بعداً که وارد کار دانشگاهی شدم دیدم که حتی اگر ساختارهای دانشگاه سالها جا افتاده باشه، باز استادا چقدر برای هر تغییر کوچکی، هر کار کوچکی دردسر اختلاف نظرها، اختلاف خواستها رو باید تحمل کنن. اینو به طور کلی گفتم که از همه استادان تشکر بکنم. بعد بریم به خصوص در مورد دکتر فیروز پرتوی. من 2 تا درس تئوری داشتم با ایشون، یکی فیزیک آماری بود، یکی فکر می‌کنم مکانیک کلاسیک. من اینجور که یادم میاد انقدر ایشون زیبا درس میدادن که مقداری الان که نگاه میکنم مقدار زیادی از اعتماد به نفس من در اون 2 تا کلاس ساخته شد که براش بسیار سپاسگزارم. سال آخر ما میتونستیم تز ثبت نام کنیم و من تزم رو با ارکانی حامد، یه تز محاسباتی سیمولیشن گرفته بودم. شبا و روزهای زیادی رو در مرکز محاسبات میگذروندم و اونجا بود که متوجه شدم که دکتر پرتوی علاوه بر تدریس و کارهای مربوط به دانشگاه و دانشکده و دانشگاه دارن کارهای بسیار سخت برنامه‌ریزی آکادمیک همه دانشکده ها رو هم به عهده دارن. البته اونم باز سالها طول کشید که بفهمیم چقدر کار سختی بوده. سالها بعد باز سعادت اینو داشتم که در بوستون چندین بار خدمت ایشون برسم. من هم مثل دوستان دیگری که گفتند همیشه از ایشون افتادگی و چهره خندان در خاطر داشتم. دکتر پرتوی، از همه زحمت‌های شما برای دانشجویان دانشگاه سپاسگزارم. من هنوزه مقدار زیادی از پیشرفت خودم و مدیون شما و البته بقیه استادان، خانم نیرومندراد، دکتر ارکانی حامد، دکتر اردلان و دکتر اردوان راد و بقیه که اونجا بودن میدونم. من دکتر اردلان ببخشید که من عنوان به کار بردم. ما دیگه عادت شده
نمیتونیم عوض کنیم عادتمون رو. اجازه بدین یه یادی هم بکنم از برادر درگذشته دکتر فیروز پرتوی، دکتر حسین پرتوی، که ایشون هم استاد بسیار بسیار خوب من در دانشگاه بودن. عمر شما با تندرستی و شادی و یاد ایشان گرم و پایدار. خیلی ممنون از آقای دکتر مولایی. ما دوباره قراره یک حرکت خیلی ادونچرس انجام بدیم، یک تلاشی بکنیم و ببینیم که میتونیم در خدمت آقای دکتر حسن پرتوی باشیم یا نه. اگر که ایشون هستند و صدایشون رو داریم که در خدمت. آره دیگه میوت باید بشه. من حسن هستم، صدای من میاد؟ بسیار عالی، در خدمتیم، بفرمایید. سلام. اولا قبل از هر چیز از کلیه حاضرین واقعا معذرت میخوام. من خنده‌دار اینه که من در رشته تلکام و این چیزا هستم که بدترین مسئله رو دارم با این کامپیوتری که دارم. به هر حال چون وقت تنگه سخنانم رو شروع میکنم. با سلام، عرض ادب و سپاس فراوان از همه حاضرین و گردانندگان این برنامه. من حسن پرتوی، برادر کوچک دکتر فیروز پرتوی هستم. ما در خانوادهمون 5 برادر و خواهر بودیم. فیروز فرزند اول بود و من فرزند آخر. تقریباً 1 ماه بعد از تولد من، فیروز حدود آذر ماه 1332 پس از اتمام دوره دبیرستانش برای ادامه تحصیلات عالی به امریکا عازم شد. من 11 ساله بودم که فیروز بعد از اتمام تحصیلات به ایران بازگشت و من با او آشنا شدم. در طول این 11 سال همیشه مرحوم مادرم و مرحوم پدرم با ما درباره هوش و استعداد فوق‌العاده فیروز صحبت می‌کردند. در ضمن فیروز اولین کس از فامیل پدری و مادری ما بود و اینا فامیلای بزرگی بودند از لحاظ تعداد مردم آدم‌ها توی گروه، که برای ادامه تحصیلات به خارج سفر کرده بود. جزو اولین دانشجوهای ایرانی اون زمان بود. در آمریکا فیروز در تحصیلات دانشگاهیش هم بسیار موفق شده بود و تونسته بود درجه دکترا رو بعد از موفقیتش در RPI که صحبت شد، درجه دکترا رو در رشته فیزیک هسته‌ای از دانشگاه MIT دریافت کنه. به همین خاطر فیروز برای ما فقط برادر بزرگ خانواده حساب نمی‌شد. او برای ما و بقیه بچه‌های فامیل یک الگو بود. البته راه رفتن در رد پای فیروز برای هیچ کس کار ساده‌ای نبود. بعد از بازگشت فیروز و در طی چند سال زندگی با او در میان خانواده، برای من آشکار بود که الگو بودنش فقط منحصر به هوش و استعداد و موفقیت‌های تحصیلیش نیست، بلکه خصوصیات اخلاقیش هم به همین اندازه و بیشتر قابل تحسین و احترام هستند. از جمله میتونم چند تا از خصوصیات رو ذکر کنم براتون. البته قبل از هر چیز درستکاری و راستگویی بلا شرط و بدون هیچ گونه توجه به عواقبی که برای او در این کار داشته باشه. هیچ وقت چیزی جز راست نمی گفت. نظر و رفتار مساوی نسبت به همه و بدون هیچ گونه تبعیض و استثناء برای هیچ کس، چه خویش و چه بیگانه. این منو یاد اون زمان میفته که مادرم، خواهرم تازه از دبیرستان فارغ التحصیل شده بود و مادرم از فیروز میخواستش که اینو کمکش کنه که بتونه برای دانشگاه پریپر کنه یا امتحانا رو بتونه حاضر بکنه و اینا.
فیروزم رد کرده بود اینو، گفته بود من توی پوزیشنی نیستم که بتونم برای آدمای نزدیکم اینجور کمک‌ها رو بکنم و الا همه میان از من از اینجور کمک‌های چیزا میخوان. به هر حال بعد از بازگشت فیروز و طی چند سال زندگی بهتون گفتم بلکه خصوصیات اخلاقیش، خصوصیات دومم نظر مساوی، خصوصیت سوم دلسوزی و همدردی، نه تنها نسبت به هم نوع بلکه نسبت به حیوانات و تمام موجودات زنده زمین به خدا. تواضع و احترام کامل در حضور هر کس با هر گونه گروه، چه در مقام بالا و چه بدون هیچ مقام و منزلتی. اعتقاد کامل به این که ارزش هر کسی به هوش، عقل، دانش و اصول اخلاقی اوست، نه ثروت و مقام او. این براش خیلی مهم بود که ارزش‌های زندگیشو خیلی بالا بدونه و با اونها عمل بکنه. حتی پدر من اون زمان که فیروز برگشته بود خیلی مایل بود که پدر من تجارت میکرد با برادراش، خیلی مایل بود که فیروز مثلا بیاد و در تجارت خودشون با پدرش همکاری کنه و در حقیقت کارهای اون تجارت خونه رو ادامه بده. ولی فیروز اینو کاملا رد میکرد، چون میگفت من زندگیم درسه، من زندگیم تدریس و تعلیم اینجور علوم و این حرف هست. در حال بعدی شجاعت، شهامت و مقاومت نسبت به ظلم، زورگویی و هر چیزی که ظاهری قدرتمند ولی باطنی بی اساس و باطل داره. همچنین نترسیدن از هیچ نوع کار یا ورزشی که با خود ریسک و خطر در پی داره. خیلی کارهای ریسکی ورزشی میکرد، مثلا کوهنوردی، از این کوههای سخت بالا میرفت. همیشه مادر ما نگران این فیروز بود، هر وقت میرفت اسکی یا میرفت کوهنوردی. اعتماد به نفس و عزت نفس کامل و بلا تزلزل. در نگاه فیروز حل کردن یه مسئله هر چقدر هم پیچیده باشه موضوع زمانه نه امکان. یادم میاد من خودم با دوستای سر کارم داشتیم یه تورنمنت بازی خصوصی رو برنامه ریزی میکردیم. 10 تا هم تیم بود، میخواستیم یه جوری بکنیم که هر هفته 2 تا مسابقه باشه بین 2 تا از تیما و این دوست من از من خواست که من یه جوری یه فرمولای ریاضیشو به کار ببرم و بتونم این برنامه رو براش بریزم که این تورنمنت چطوری میشه در کوتاه‌ترین زمان برنامه ریزیش و عمل این مسابقات در کوتاه‌ترین زمان انجام بگیره. و من خودم یه ذره کار کردم، فقط میتونستم با انومریشن یعنی امتحان کردن تمام کامبینیشن ها و اینا اونو درست کنم. ولی به فیروز که گفتم، رفته بودم دیدنشون خونشون، گفتش آره باید بشه، فرمولش شد نوشت و اینا. بعد هیچی نگفت. فرداش دیدم یه ایمیل فرستاده و کاملا فرمول دقیقی رو برای من فرستاده و من اون فرمول رو گذاشتم، دیدم راست میگه، تمام این چیزا درستن. و این یکی از شگفتی های کوچکی بود که من داشتم درباره قدرت فکری و هوشی این مرد. اعتماد به نفس، اونم که گفتم، علاقه بسیار به موسیقی کلاسیک و ورزش، به خصوص کوهنوردی، اسکی، بولینگ و تنیس. علاقه بسیار به آموزش و یاد گرفتن، خیلی دوست داشت یاد بگیره، حتی بیشتر از این که یاد بده. الان بیش از 54 سال از روزی که من با فیروز آشنا شدم میگذره. یادآوری میکنم که من خودم تو سن 11 با اون آشنا شدم، ولی بدون اغراق میتونم عرض کنم هنوز هم هر وقت فرصتی پیش میاد
و من با اون ملاقاتی میکنم، یه گفتگوی کوتاهی داریم، شاید درباره مسئله چیزی ازش چیز یاد میگیرم. همیشه یه چیزی به آدم یاد میده، حتی تو صحبت‌های معمولی. به هر حال اینا چیزایی بود، چکیده‌ای بود از احساساتی که من داشتم و دارم نسبت به برادر بزرگم. من اینو مرد بسیار بسیار والایی میدونم. حسین هم خیلی کمتر نبود از فیروز از لحاظ تمام این خصوصیات عالی. متاسفانه اونو به سرطان از دست دادیم. انشالله که عمر فیروز سالها ادامه پیدا کنه و ما بتونیم از وجودش استفاده بکنیم. و یک بار دیگه از همه هم معذرت میخوام برای این اشکالات فنی و هم تشکر میکنم برای فرصت و وقتشون. ممنون. خیلی ممنون آقای دکتر از اینکه با ما پشت صحنه کار کردید تا این مشکلات تکنیکی حل بکنیم و بتونیم در خدمت شما باشیم. و ممنونم از مخاطبانم که با ما حوصله کردن در این زمینه. خب در این قسمت هم یه اجرای موسیقی داریم. ستار آقای دکتر راهوار از استادان دانشکده فیزیک شریف و آقای دکتر یدالله علی اکبر آواز دارن که شعرشون رو قبلا شنیدیم پیشتر در برنامه. در خدمتتون. مرسی. بوی جوی مولیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی، ریگ آموی و درشتی راه او، زیر پایم پرنیان آید همی، آب جیهونم نشاط روی رو، خنگ مارم دامیان آید همی، میر و ماه است و بخار آسمان، ماه و سوی آسمان آید همی، میر و سربست و بخار بوستان، سر و سوی بوستان آید همی، ای بخارا شاد و باشم دیرزی، ای بخارا شاد و باشم دیرزی، میرزی تو شادمان آید همی، میرزی تو شادمان آید همی، میرزی تو شادمان آید همی. با تشکر از این اجرای زیبا. در این قسمت برنامه هم در خدمت دو فرزند گرامی دکتر پرتوی یعنی آقایان هادی و علی پرتوی هستیم که هر دوشون از کارآفرینان و سرمایه‌گذاران موفق در فناوری‌های نو و اطلاعات هستند. بفرمایید. سلام. من و علی فارسیمون خیلی خوب نیستش، یعنی بد نیستش ولی آسان‌تره برامون که انگلیسی صحبت بکنیم. I hope everybody can hear our words or understand our English. It has been such an incredible thing to have had the luck and the chance to grow up as Firuz Partovi's sons. It's a pretty big weight
have on one's shoulders growing up. I remember from early childhood, my mom telling us how in Iran on the national math exam, our father had the #1 score in the entire country. And, you know, throughout my life and Ali's life, this is just hearing stories about our father is something we just grow up with. So hearing these wonderful stories from his colleagues and students today is it's an example of something I hear, I think, every few months. I wanted to share some photos to talk about my father and our father and to share some stories. The first photo is something I shared on social media just a few weeks ago. This is a man named Jafar Taqavi. And the reason this photo is interesting is I was just camping out at night in the farms in the north of Seattle. And this man came up to me and he said, your father was my student when I was 20 years old, and he was the best professor I ever had. And him and Hossein Partovi were you know, the greatest professors I can remember. And I think of this because this is a story that happens to me every few months. I run into some either graduate of Sharif University or somebody who's a child of a graduate of Sharif University to say this story. And it was particularly nice because last night for Jafar's 70th birthday, as his birthday present, I went to the party with my father to introduce him to his professor of 50 years ago. But hearing about how amazing Firuz is something Ali and I have lived with throughout our lives. When Ali and my mom and dad recently went back to Iran, they ran into the foreign minister Zarif, who basically said to Firuz that you're a national treasure. And really growing up as the son of somebody who's a national treasure is quite challenging and puts so much expectation for Ali and myself ourselves. I wanted to show a little bit about the story of Firuz growing up, what he's like as a person. This is Firuz as a young child, and with his little brother Hossein, who so many of you know as well. And growing up, these two were, I think, the titans of physics in Iran. And this is them a little bit older, just a few years before Hossein unfortunately passed away. Firuz has been a loving son of his two parents. I want to show a little bit about his life as a husband and a devoted husband to his wife Farida, who's, if you see Firuz in the Zoom gallery, she's like always standing behind him, supporting him. But they've been married for, well, about 55 years. And he is a wonderful and devoted husband. I hope I'm not going through these photos too quickly. This is a photo of my mother and father wearing the clothes from their Arusi ceremony. So they saved both the tuxedo and the dress from their Arusi, and they wore it about 40 years later for a party, and the clothes still fit. My life changed tremendously when I was born. This is the photo of Ali and myself as young twins. I'm the one on the left. I was always a more nervous and crying child. My brother was the more calm child. But of course, in Firuz's hands, he knew how to get me to stop crying. We've always had the good fortune of having a father who has only shown us love. I don't think I've ever in my life seen him show any form of anger. I don't know if anybody who has a father they could say that about. And he's supported us throughout our growth as students and through our careers. Firuz is also an incredible grandfather. I have photos of him with all of his grandchildren through birthdays and celebrations and various life events. And one thing about Firuz is that he is so wonderful with little children because he brings out his own inner child. And
the youngest of kids don't even realize they're with somebody older. They just see somebody young and playful, and he connects at that level with pretty much any child, but especially his grandchildren. This is him with his youngest grandchild, which is my wife and my new puppy. And these are all of his 7 grandchildren. I have some short videos I wanted to share, and I just realized I think I didn't do the proper Zoom setting to share these with sound, so let me do this again. I have some short videos to show what Firuz is like playing with children, because it'll give you a sense of his playfulness and how easily he makes students, young children, laugh. And the reason is because he is so not serious. He's so ready to make a funny face. He's so ready to act, playful. So this is him with my. دیگه الکیه. خودی جواب داد. میدونی که داری عکس میگیری. الکی میخندی. Besides how he is with children, Firuz, as his brother Hassan said, loves sports and the outdoors, and he loves taking risks. And it's incredible watching a man in his 80s doing the types of things Firuz does, such as ice skating, mountain climbing, skiing. This is him going skiing in his 80s, playing golf, zip lining upside down, hiking, more ice skating. That's with his granddaughter Soli. This is him skiing with his grandson Mazyar. It is really quite rare to see somebody at his age on the slopes. This is Firuz working around his house. Whenever there's issues around the house, he likes to fix them himself, even if it requires climbing onto the roof. Nothing ever stops him. He certainly isn't scared of heights. One thing that he loves doing is Charshambe Suri. And in our family, we love to take photos of people during Charshambe Suri, and Firuz's antics are particularly memorable. And again, these show his inner child. And I think it's a side of him that anybody who's been his student gets to see his playfulness. This is a photo set aside next to a character from a Pixar movie, but I shared it because really Firuz is one of the cutest men I can think of. He is simultaneously a national treasure and a titan in the world of physics and academia, and yet one of the kindest, gentlest people I've ever known. Ali and I have both been lucky to have in our careers had a chance to meet some of the greatest people in the world, such as Steve Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Larry Page, the founders of the greatest technology companies. And none of them compare in their personality to our father because of his inner kindness and his inner child. For me, myself, Firuz had obviously for both of us growing up, one of the biggest impacts he had on my brother and my lives was introducing ourselves to computer programming when we were 9 years old. A few years ago, he basically brought a Commodore 64 computer, which is the computer that he had brought to Iran in the early 1980s to teach Ali and I. And he basically spent months to basically revive a Commodore 64 computer and to
basically bring the floppy disks. What you see on the left side of this photo are the floppy disks that he brought from Iran from 40 years ago, and the same programs that my brother and I wrote and that he wrote with us are still working and still run on a Commodore 64. Is pretty amazing. I'm going to hand the microphone over to Ali to tell some stories as well. So let me stop screen sharing for a second. Ali, it's you. Go ahead. Thank you, Hadi. That was amazing. Thank you for sharing those photos. I wanted to share a little bit about both sharing some memories of Daddy, but also how they impacted my life and Hadi's life. So when I was graduating from college, I remembered telling my friends what my goals were in life, and one of them was to become a teacher. And this was because Hadi and I grew up with somebody who I would say first and foremost was an exceptional teacher. And when we went back to Iran in 2016, one of our dad's, I think, former students came and said something. He said, this was in Farsi, he said, Har alemi muallim nist, which means not every scholar is a teacher. Har alemi muallim nist, in muallim bud, meaning this man was a great teacher. And for Hadi and me, what was magical about having our dad teach us things, he had this ability to bring himself down to your level. So when he was presenting something, as soon as I might be confused, he would act like he was also confused and trying to figure it out together. And he had an incredible ability to know where the challenging points were and to simplify them and to make it feel almost like he was learning, almost make it feel like we were teaching him. And by doing that, make it feel much more approachable to learn the topic, whether it was something, no matter how complicated it was. And, I never became a teacher, but I think his influence has been a major force in both my life and Hadi's life. My current company, Neo, is many people think it's an investment firm, but really we identify as a mentorship community and really aim to be hopefully a long-term educational institution that just happens to serve as educating future entrepreneurs. And a big part of that is because of wanting to have a legacy, inspired by our dad. Hadi's life work is code.org, which I helped launch and helped a little bit in the first year, but has been at this point a 10-year-long journey for Hadi and has impacted at this point more than 100 million students across the world. And whether it's for me as a mentor helping the trajectory of one person, or Hadi doing work that changes the trajectory of hundreds of millions of people, we both have taken a lot from our dad. And I was recently made aware of an interesting parallel between our dad's ability and something that I think has influenced Hadi and me as entrepreneurs and as technology creators. Our dad's ability to help somebody who's confused. It's interesting, you don't normally appreciate this as a skill, but he has the ability to essentially erase what he knows, to forget how much he knows, and to empathize with a confused person, to look at a topic as if he's seeing it for the first time, as if he doesn't already know it, and to see the way that other people see that topic who aren't comfortable with it, who might be confused. And that's what has always made him a great teacher, this empathy for confused people. And I was thinking about this because it's also the same skill that is critical to being a great product designer. And I would say my brother Hadi is one of the great product designers, really, of the technology world. And to be a great product designer requires the same ability to look at a product
and see how somebody might be confused by it and figure out how to simplify it, how to reduce the buttons or change the way the language is so that somebody who's confused can learn how to use that product for the first time. And it may sound silly, but the ability to have empathy for confused people, the ability to forget what you know temporarily so you can see something from the eyes of somebody else who doesn't know it, this is not a skill that everybody has, and it's a skill that my brother and I learned from our father and has really helped us tremendously in our journey. Thank you so much. خیلی ممنون از آقایون احادی و علی پرتوی به خاطر به اشتراک گذاری این خاطرات و تصاویر زیبا و شیرین. در این قسمت از برنامه ما با آقای دکتر اشتراکی استاد دانشکده فیزیک صنعتی شریف همراه میشیم. ایشون مدرک دکترای فیزیکشون رو از دانشگاه صنعتی شریف در سال 1376 دریافت کردن. آقای دکتر اشتراکی لطفاً بفرمایید. با سلام و تشکر از برگزار کنندگان این نشست و با سلام و آرزوی سلامت برای دکتر پرتوی عزیز و دیگر حاضران جمع امروز. چقدر حس قدردانی، حس زیبایی است و من شخصا از اینکه عزیزان این گونه قدردان زحمات بزرگان ایران زمین هستند به وجد میام. بسیار خوشحالم که به منم این فرصت داده شد که در این جمع حضور داشته باشم و از اینکه با وجود مشکلات فنی و غیر فنی که امکان حضور زنده در این مراسم رو به من ندادن، تکنولوژی به کمک اومد تا بتونم صحبتم رو به گوش شما برسونم. بسیار خوشحالم. در مقایسه با اکثر سخنرانان امروز که به واسطه دوستی یا شاگردی خاطرات نسبتاً دست اول و ارزشمندی از دکتر پرتوی برای من گفتند و من اون نسلی تعلق دارم که هیچگاه سعادت دوستی، همکاری و حتی شاگردی فیروز پرتوی رو نداشته. تنها ملاقات حضوری من با ایشون مربوط به دیدار ایشون از دانشگاه صنعتی شریف و اراده یک سخنرانی در دانشکده است و گپ کوتاهی که در اتاق دکتر اردلان و نهایتاً یک عکس یادگاری در مقابل در ورودی دانشکده فیزیک. عکسی که در آن جمع عظیم خودم هم راحت نمیتونم خودم رو پیدا کنم، چه برسه دکتر پرتوی عزیز که اصلا انتظار ندارم مرا به خاطر بیاورن. ولی حضور من در امروز و در اینجا به دلیل وجود پرتوی است. من امروز احتمالاً میتونم گروهی از فیزیکدانان کشور رو نمایندگی کنم که بعد از انقلاب و در حقیقت بعد از ضایعه تعطیلی دانشگاه‌ها در سالهای بعد از انقلاب که به انقلاب فرهنگی معروفه وارد دانشگاه شدن، جزو اولین ورودی‌های بعد از بازگشایی دانشگاه بودم. البته جزو اولین ورودی‌های دوره دکتری فیزیک در دانشگاه صنعتی شریف نبودم، ولی یکی از اونهایی هستم که اگر شریف و دانشکده فیزیکش وجود نداشت حتما امروز زندگی دیگه‌ای داشتم. البته مطمئن نیستم بابت مسیری که اومدم باید از فیروز پرتوی تشکر کنم یا گله. یعنی در هر صورت با آنچه که امروز تو این جلسه شنیدیم مطمئنم دیگه شکی وجود نداره که دانشکده فیزیک دانشگاه صنعتی شریف استاندارد بالای دانشگاه در جذب و حفظ اساتیدش و نیز استانداردهای آموزشی اون بخشی از میراث فیروز پرتویه. پس فیروز پرتوی نقش مهمی در تاریخ فیزیک ایران داره. مهمترینش این که من در سالونی که مزاحم به نام پرتوی بود دفاع کردم از رساله دکترام و دکتر فیزیک شدم. ولی این فقط داستان من نیست. بخش قابل ملاحظه از فیزیکدانان فعال و غیر فعال کشور امروز به طور مستقیم یا با واسطه آموزش دیده کلاس های درس شاگردان، همکاران، شاگردان و شاگردان همکاران فیروز پرتوی هستند. وقتی به سوابق دکتر پرتوی نگاه می‌کردم برایم خیلی جالب بود. دقیقاً در همون سالی که من بی هیچ امید و برنامه‌ای به دنیا اومدم، فیروز پرتوی به ایران اومده با کوهی از امید به اینکه آنچه آموخته رو بیاموزاند، امید به اینکه در ساختن کشورش نقشی داشته باشه و مهمتر از همه امید به آینده خودش و کشورش و البته با برنامه‌هایی برای به ثمر نشستن امیدها و آرزوهایش.
هرچند در به ورود استقبال خوبی از ایشان نشد، کارنامهشون به خوبی نشان میده که چقدر در راه تحقق آرزوهاش تلاش کرده و نتیجه اون رو به ما نشون میده که این تلاش‌ها پرثمر بوده، واقعا به ثمر نشسته. دکتر پرتوی عزیز، از توی جامعه فیزیک ایران اعلام میکنم که قدردان آنچه ساخته اید هستیم، اما کار ارزشمندی که شما شروع کردید برای به ثمر نشستنش از دیگرانی هم انرژی گرفته، چون جمع خودمونی و جمع فیزیکدانان هم همه جمعند. اجازه دهید که با استعاره از مفاهیم فیزیک سخنم را ادامه بدم. اگر چرخی رو بر زمین نسبتاً هموار با پس بلندی‌های کوچک به حرکت درآوریم و اگر به اندازه کافی قدرتمند باشیم که به چرخ سرعت کافی بدیم، میتونیم کناری بشینیم و به لطف قانون اول نیوتن از دیدن حرکت چرخ که به دلیل اینرسی اون مدت‌ها ادامه خواهد داشت لذت ببریم. ولی اگر این چرخ تو زمین چسبنده با ضریب اصطکاک بالا و با موانعی که در مقابل حرکتش وجود داره به حرکت در بیاد، برای اینکه از حرکت نیسته لازمه که دائما به اون انرژی بدیم. آقای دکتر پرتوی عزیز، چرخ سنگینی که شما به حرکتش در آوردید و به راه راست هدایتش کردید و بسیار هم پرسرعت رهایش کردید، اگر طی این سالهای سخت چرخیده، به یاری دوستانی بوده که تمام زندگی خود بر چرخیدنش هزینه کردن. شما دوستان خیلی خوبی دارید. انتخاب‌های شما عالی بودند. بسیار متشکرم. تشکر میکنیم از آقای دکتر اجتهادی و به عنوان آخرین سخنرانی در خدمت خانم دکتر فریبا آریا هستن که فارغ التحصیل شیمی دانشگاه شریف و مسئول هماهنگی و برگزاری این برنامه بودن. خانم دکتر آریا بفرمایید. مرسی، خیلی ممنون. میخواستم که قبل از اینکه صحبت خودم بکنم که البته صحبت طولانی نیست، از هادی جان خواهش کنم که بقیه صحبتشون رو بکنن، برای اینکه مثل اینکه ایشون صحبتشون تموم نشده بود. هادی جان اگر حاضر هستید شما رو آنمیوت کنن و بتونین بقیه صحبتتون رو بکنین. ببخشید. And if you could put Ali and me together side by side, we had planned a few more words after we spoke, but I couldn't unmute because it was disabled. Ali gave some stories or spoke about our father as a teacher. I wanted to actually give some specific physics examples because I think everybody here, or so many of the folks here, are physicists, whether as students of Firuz or as colleagues of his. I remember, Firuz, Ali was talking about how Firuz can break down a complicated concept to make it really simple. And I remember at one point asking my father, why does water go down a drain one way on one side of the earth and on a different way on the other side of the earth? And Firuz said, oh, it's because of angular momentum. Just was an immediate answer. And I was confused. I'm like, I remember what angular momentum is. I don't understand what that has to do with water going down a drain. And he paused and he said, and as Ali said, he started acting confused. But then he said, imagine you're a ballerina, and when you're spinning and then you bring your arms close together, you go faster. That's because of the conservation of angular momentum. And I said, yes, I know that. This is something I, of course, both knew the math behind it, but also physically you remember, it's something you recognize. And then he said, so now imagine the water, imagine a bucket of water or a lake of water at the North Pole. If you're at the North Pole, all of the water is turning because the earth is turning. It's already turning. But then if you put a drain in the middle of it, as it's turning, just like the ballerina's hands, it comes closer to the center. And so the turning goes faster and faster. And that's why it spins around in the direction of the turning of the earth. And if you do it on the exact opposite side, on the South Pole, it'll turn in the direction of the earth, but it's clockwise one side and counterclockwise the other side. And without any math, he basically explained this concept for me. Ali and I, when we were 9 years old, we were living in Iran. He started teaching us special
Firuz started teaching us special relativity as a 9-year-old, and I remember him explaining to us that if that when you go to the speed of light or close to the speed of light, time slows down. And as a 9-year-old, I was like, what does that mean for time to slow down? How is there different times? And he said how the speed of light is constant. But if imagine if you're going on a rocket ship that's going very close to the speed of light, and you shine a flashlight out of the front window, you'll see the light going out at the speed of light because it's going fast. But somebody else looking at you will see the rocket going fast and the light coming out of it very slowly, because nothing can go faster than the speed of light. And the only way that works is that the person in the rocket has their own time going slower. I have some really precious videos of Firuz as a teacher. And I'm going to screen share this time without the entire screen showing, to show Firuz teaching my son, his grandson Daryush, about special relativity and the speed of light, because it matches my own memory. 100. Oops. And I pulled a Zoom failure again and didn't screen share with the sound. I'll do this correctly this time. Right. 299,999,000 meters per second. You notice it's very close to 300, right? 299,999 is very close to 300. So Only 1,000 bigger. This is going very close to speed of light. Now what happens to 1 minus v squared over c squared? Don't do that squared. And take a while. Okay, but I can estimate it in my mind. About 700. This is 1 millionth. When you square it, it's about like 2 millionths. 1 minus 2. That shows Firuz as a teacher. His other grandson, Jude, sent my brother and I a math problem, and this was a complicated math problem that has actually been on YouTube and had many, many views. But it's this math problem about how if there's two objects that collide against each other and then there's a wall, and the smaller object bounces against the wall and then hits the bigger object and then bounces back and then hits the bigger object and bounces back, the number of collisions between the two objects, depending on the size of the objects, the number of collisions should spell out the digits of pi. So at certain size objects, there'll be 3 collisions. At certain sizes, it'll be 31 collisions. At certain sizes, 314. And, for a large enough object, you can have, 10 digits worth of pi, that many number of collisions. And nobody knew, how does this even work? And somebody had put it on YouTube as a challenge for people to solve this math problem. And so I gave this problem to Firuz at age 80, when most people in their 80s struggle with remembering basic things. This is Jude, I just want to let you know that Papa has been working on the physics problem that you sent us about the collisions between objects, estimating the digits of pi. And after 7 pages worth of calculations, he's finally figured it out and proven it. Say hi to Jude. Hi, Jude. I love you, Jude. What's the answer? Just tell me. Don't worry about this. You make a 2-dimensional plane, you said? Yes, in a you create a sort of velocity vector in 2-dimensional plane, the x component being the velocity of the larger mass, the y component being the velocity of the smaller mass. Mm-hmm. And as the bigger mass slows down and the smaller one increases in speed, this vector rotates. And of course, you have to normalize the velocity vector by multiplying square root of mass with it, so that the x component square plus y component square always constant.
makes the radius of the circle. And then you calculate the angle between two consecutive vectors, and you see that Does it bother you that I'm videoing you? Okay. Yes, you're correct. What's the... Anyway, I wanted to share that because, we are all here to celebrate a teacher of physics, and I thought it'd be helpful for people to see Firuz teaching physics, which is something that he still does at this age. Go ahead, Ali. I have nothing else to add other than to say thank you to everyone here. I know that if you're in this Zoom, we all share something, which is a love of education. And it's been a great honor for me to have grown up as the child of such a great educator. And thank you to everyone here who is, I'm sure each of you, a great educator in your own right. I often say that I go throughout my life, I've always been happiest when I'm not the smartest person in the room. And I often joke that as a twin brother, I wasn't even the smartest person in the womb. But certainly having Firuz as my father, this has been something that I think it's been for me, an honor to always have somebody so brilliant to learn from. Thank you so much, everybody, for giving us the chance to speak to you. مرسی، خیلی ممنون، متشکر از هر دو برادر عزیز. من در این لحظه میخواستم که با تشکر از همه برای شرکت در این برنامه، مخصوصا عزیزانی که دعوت ما رو قبول کردند و صحبت کردند. اجازه میخوام که اعضای گروه برگزاری این برنامه رو حضورتون معرفی کنم، البته بدون هیچ ترتیب به خصوصی. تیم برنامه ریزی آقایان حسام عرفعی، یاسر کراچیان، سعید محسنی، یدالله علی اکبر، بیژن زنگنه، محمد علومی و یحیی تابش بودن. تیم اجرایی خانم‌ها آرزو اعتصامی راد، بهشته مستغنی، خانم فریما وهابزاده و آقایان پیام روغنیان، سعید محسنی، سعید ایرانفرد و آقای یاسر کراچیان بودن. هنرمندامون خانم مریم راستی، آقایان یدالله علی اکبر و سهراب راهبار. حامیان این برنامه که نشر اطلاعات رو به عهده گرفتن، انجمن سوتا، یعنی انجمن در حقیقت شریف یونیورسیتی آف تکنولوژی اسوسییشن یا سوتا و انجمن فارغ التحصیلان دانشگاه صنعتی شریف بودن. یاران ما در طول این مدتی که برنامه رو تهیه می‌کردیم که کمک کردن در تهیه در کلیپ ها بیشتر کمک کردن، قسمت های صدا پردازی رو آقایان محمود شهرام و سعید محسنی، در قسمت جمع‌آوری عکس ها آقایان بهرام ظهیرعظیمی و آقای محبوب بلندی و خانواده محترم دکتر پرتوی، به ویژه خانم فریده خسروشاهی همسر ایشون که با کمال محبت واقعا و گرمی تمام ایمیل ها، تکست ها و تلفن های منو سریع جواب میدادن و از هیچ کمکی دریغ نکردن. از همه این عزیزان به خاطر تلاشی که برای بهتر انجام شدن این برنامه کردن واقعا صمیمانه سپاسگزار هستم. در اینجا از استاد گرامیمون آقای دکتر فیروز پرتوی خواهش میکنم که اگر صحبتی دارن ما سراپا گوش هستیم. بفرمایید آقای دکتر. والا اولا که زبونم یه خورده صدا میاد، زبونم بعد از این همه محبت و احساساتی که دیدم یه خورده بند اومده و قاصره.
ولی باز سعی میکنم یه 2 دقیقه، نمیدونم با چه زبونی از فارغ التحصیلان، همکاران و دوستانی که این مراسم رو به پا کردن تشکر کنم. و واقعا احساس من اینه که به هیچ وجه شایستگی این همه قدردانی و محبت رو ندارم و ولی بدیهی که برام خیلی ارزش داره این محبت ها و قدردانی هایی که دیدیم. 60 سال پیش وقتی من تحصیلاتم رو تموم کردم توی دوراهی قرار گرفته بودم، در امریکا بمونم و تحقیقاتمو در فیزیک هسته‌ای که شدیداً مورد علاقم بود ادامه بدم، یا به ایران برگردم و جوانان ایرانی را کمک کنم که استعدادهای خودشون رو به ثمر برسونن. من خوشحالم که راه دوم رو انتخاب کردم. و در ساختن دانشگاهمون شریک شدم. البته ما معلمان پیشکسوت سهم مهمی در ساختن دانشگاه داشتیم، اما دانشگاه رو دانشجویان آن به اینجا رسوندن. یعنی واقعاً 90% موفقیت این دانشگاه مرهون دانشجویان اون دانشگاه بوده. ما فقط وسیله بودیم. امیدوارم دانشجویان و همکاران عزیزم کماکان در اطلاع علم و صنعت در ایران موفق باشند. تشکر میکنم. بسیار خب، خیلی ممنون از آقای دکتر پرتوی، از همه افراد که توی این برنامه شرکت کردن. ساعت 12:36 است. ما حدود 10 دقیقه وقت داریم برای هر کدوم از دوستان که در این قسمت میخوان از میکروفون آزاد استفاده بکنن و اگر صحبتی دارن بفرماین. بازم تاکید میکنم که اگر بتونن خیلی مختصر حرفشون بیان بکنن. از فیچر دست بالا کردن پایین اگر استفاده بکنن اون وقت بهشون وقت داده میشه. ممنون. من مثل اینکه بازی آدیو میشه یه چیزی بگم. من اردلانم. میشنوی؟ بفرمایید. اولا میخواستم فرید جون واقعا از تشکر کنم که اینطور فیروز و مواظب بودی تمام این سالها و الان هم کنارش خیلی نزدیک میبینم چطور بهش چسبیدی. این عشق شما واقعا قابل تحسینه. ثانیاً میخواستم اگه میشه از دوست مشترکمون هوشنگ اردوان بخوام که یه فرصت 30 ثانیه‌ای لااقل با هم دیگه خوشبش کنیم. هوشنگ هستی؟ منم مثل همه دیگه قدردانم از فیروز. همین. مرسی. دیدار خیلی قشنگی بود. مدت‌ها بود هم دیگر ندیده. ما 3 نفر. ببخشید مزاحم شدیم. خداحافظ.
سلام عرض میکنم خدمت همگی و با تشکر آقای دکتر فیروز پرتوی که شرکت کردن. من خواستم که خاطره کوچیک تعریف کنم. اون زمانی که تازه آقای دکتر پرتوی اومده بودن آمریکا و تو MIT کار میکردن، اونجا یه شغل گرفته بودن کار میکردن، هم من یه دفعه رفتم برای دیدنشون، بعد با هم دیگه داشتیم راه میرفتیم اونجا، من دیدم که دفتر دکتر علی جوان، گفتم دکتر علی جوان اینجاست دفترش. بعد آقای دکتر پرتوی، دوران سختی بود اون موقعی بود که درست بعد از انقلاب بود، خیلی مشکلات و اینا بوده اینا. بعد آقای دکتر پرتوی گفتن که منم، یعنی اینایی که اینجا موندن خیلی وضعشون خوب شد و خیلی پیشرفت کردن، و گفتن که آقای دکتر ولی شما از بین دانشجویانی که تربیت کردید دکتر علی جوان ها میان، یعنی یکی دوتا نیست. و این خاطره رو من یادم اومد. نمیدونم صدای من هست یا نه. سلام، من شفیخانی هستم از شاگردای دکتر. البته من خیلی خوشحالم که بزرگای مثل آقای دکتر اردلان و عرفایی که و آقای دکتر اردوان راد و همچنین آقای دکتر فیروز پرتوی رو حداقل بعد از مدت‌ها چهرهشون رو دیدم و من واقعا تمام این دوران مدیون این بزرگان هستم. و فقط من یه خاطره رو بگم که من تمام حل مسائل مکانیک کلاسیک پیشرفته که با آقای دکتر گذروندم همه اینا رو دارم و چقدر اینا زیبا و انقدر قشنگ نوشته شده که من هنوز هم موقع تدریس واقعا از اینا استفاده میکنم و هنوز هم که هنوز از اینا مطلب یاد میگیرم و واقعا خیلی خاطرات خیلی زیادی از اون دوران هستش. حالا حتی اگر آقای دکتر هوشنگ اردوان راد یادشون باشه، موقع بمباران ما کلاس سمینار داشتیم با آقای دکتر صمیمی خدا بیامرز که ما چون که برق میرفت شمع رو کنار تخته میچیدیم تا اینکه یه نوری باشه که تخته رو بتونیم ببینیم و درس اینطوری ادامه بدیم و واقعا حقیقتش خیلی واسه من ایمپرسیو بوده امشب. خیلی ممنون. خیلی ممنون. من دست دیگه ای بالا نمیبینم، هرچند یکی دیگر از دوستان دستشون بالا بود و من مطمئن نیستم که اگر تونستن صحبت بکنن. اگر که دستتون رو بالا میکنید ما از شما درخواست میکنیم که آن میوت بکنید خودتون رو، و اگر خودتون آن میوت نکنید من نمیتونم شما رو آن میوت بکنم. اگر کسی که نوبت منه. جناب دکتر پرتوی سلام، من تاجیک هستم، ورودی دوره اول و از دیدن شما خیلی خوشحالم. یه خاطره خیلی جالبی از شما داریم. در اگه یادتون باشه کلاس فیزیک رو در آمفی‌تئاتر برگزار میکردید و یکی از مسائلی که برای ما در همان اوایل مطرح کردین بالا رفتن یک میمون، یک قرقره بود که سرعتش رو از ما میخواستین یا میزان حرکتش رو، و بسیار جالب بود و همینطور در خاطر ما مونده. خواستم فقط یک یادآوری کرده باشم. خیلی دوستتون داشتیم. خیلی ممنون. نفر بعد جیز آیفون هستن. ببخشید، عارف سرایی هستم از ژاپن. منو احتمالاً بزرگواران نمیشناسن. با درود و عرض ادب به سروران و بزرگواران در این اتاق. جناب پرتوی بزرگوار، شما منو نمیشناسید ولی در سالهای 60 من یواشکی به دانشگاه شریف میرفتم، در کلاس‌های مختلف شرکت میکردم. متاسفانه امکان درس خوندن نبود. هرگز فکرشو نمیکردم روزی به صورت اتفاقی برخورد کنم با فرزندان شما از طریق آنلاین، یعنی ببینم بشناسمشون. عجب روزگاری است که من
از 3 سال پیش تلاش برای بازآفرینی کانون کودکان کردم و در اون جهت پیدا کردم کارهای بزرگ فرزندان شما رو و دنبال کردم. الان اینجا توکیو هست، ساعت 4:30 از ساعت 2 بیدار شدم، منتظر شدم که جلسه باز بشه. 2-3 بار رو راست چرت زدم، خوابیدم و بیدار شدم تا پس از جلسه بیدار شدم. خواستم عرض ادب کنم و تشکر کنم از بزرگوارانی که این جلسه رو ترتیب دادن و افتخار کنم به تمام همیهنان عزیزم در داخل و در خارج از کشور، مخصوصا جناب پرتوی بزرگوار که واقعا لذت بردم از تمام این برنامه. با سپاس فراوان و آرزوی موفقیت و سلامت شما. سلام، من مهداد سرفراز هستم از شاگردان استاد پرتوی. در حال حاضر پرزیدنت سوتا هستم و یکی از افتخارات سوتا همین قدردانی از این دوستان استادان بزرگ ارجمند ماست و همونطور که مشاهده کردین جایزه دکتر امین لایف تایم اچیومنت رو به سوتا به ایشون تقدیم کردن. یه خاطره کوچیکی هم که از ایشون دارم، بعد از اینکه ایشون به MIT بعد از انقلاب برگشتن، با اتفاق یه دوستی رفتیم به دیدنشون. خیلی با خوشحالی ما رو پذیرا شدن، ولی کمی افسرده به نظر می رسیدن برخلاف خصوصیات معمولیشون. در حال ما ملاقات کردیم ایشونو و قصد رفتن داشتیم چون وقت تنگ بود، ولی خیلی اصرار کردن که به اصطلاح با هم بریم نهار و اومدیم تو هم محوطه MIT نهاری خوردیم و خیلی هم اصرار داشتن که پول نهار رو ایشون بدن که همین کارم کردن. در حال دکتر پرتوی عزیز سلامت و پایدار باشین و از برگزار کنندگان این برنامه هم واقعا تشکر میکنم. ممنون. خیلی ممنون. مو بفرمایید. نوبت منه؟ بله بفرمایید. اسم من محمد علومیه. من سال اول کنکور قبول شدم فیزیک بودم، بعد منتقل شدم به الکترو انجینیرینگ. 2 تا درس فیزیک با دکتر پرتوی داشتم و حرفای همه رو گوش دادم. راجب همیشه هم سالها راجب ایشون شنیدم. چیزی که من میتونم بگم اینه که دکتر پرتوی عاشق ایران زمین بودن و هستن و چون پروانه به ایران زمین خدمت کردن. و این یه خط از مولانا میخوام بخونم: حیلت رها کن عاشقا، دیوانه شو من در دل آتش در پروانه شو. گفتم. خیلی ممنون از شما. خب من 2 تا دست دیگه میبینم بالا و بعد از اون هم دیگه از خدمت شما مرخص میشیم. بفرمایید. نفر بعد زوم یوزر هستن. الو، سلام عرض میکنم. من فرخ مروستی، استاد بازنشسته برق شریف. خواستم فقط یه خاطره بگم که احتمالاً کسی اطلاع نداره، چون من هم لیسانس و فوق لیسانس و دکترام در RPI بوده. بعد اختلاف سنی من با دکتر فیروز پرتوی 12 ساله و موقعی که RPI رفتم سال 1966 اسم ایشون رو در RPI شنیدم، نه در جای دیگه. با اینکه 12 سال اختلاف سنی بود، دانشجویان به اصطلاح دکترا و غیره از در رشته‌های مختلف اسم فیروز پرتوی و حسین پرتوی رو شنیده بودن. از بس اینا علاوه آکادمیک موفق بودن که همینطور دهن به دهن میپیچید و به من که 12 سال اختلاف سنی داشتم رسیده بود. یکیش این بود، جالب بود. یکی دیگهش اینه که سال 1966 موقعی که در فرشمن داینینگ هال ظرف میشستیم که بتونیم
یه مقدار هزینه‌مون رو به اصطلاح کم بکنیم، در بیاریم. در واقع یه نفر آمریکایی که اونجا کار میکرد به من گفت تو فیروز پرتویی رو میشناسی؟ گفتم چطور مگه؟ گفت این چند سال پیش اینجا کار میکرد و ظاهرا در همون جایی که من کار میکردنم ایشون کار میکرده. به هر حال این خاطراتی بود که من از ایشون دارم و به اصطلاح بعدنم که تو دانشگاه با هم همکار شدیم و انشالله که موفق باشن و با نوه هاشون هم به اصطلاح کماکان هم بازی بکنن و هم تدریس بکنن. مرحمت علی زیاد. با درود خدمت همه اساتید و دستاندرکاران، من هادی آقاخانی فارغ التحصیل دوره دوم دانشکده ریاضی پس از فارغ التحصیلی به استخدام دانشگاه در آمدم. اون زمان زنده یاد دکتر فرهاد ریایی معاون آموزشی دانشگاه رئیس من بودن و اینجور قرار گذاشته شده بود که من کارهای رکوردهای دانشجویی رو به اصطلاح کامپیوترایز کنم زیر نظر دکتر پرتویی. و پس از یک ماهی که شروع کردم به کار، یه روز یه برنامه سورتی نوشتم که مثلا 50,000 تا عدد رو سورت کنه. برنامه کامپیوتر اونجوری بود که تا ساعت 12 برای دانشگاه بود، بعدش برای شرکت نفت. برنامه من طول کشید و یه 10 دقیقه از 12 گذشت و به دکتر کرمانی خبر دادن که برنامه فلانی هنوز ادامه داره و دکتر کرمانی از من سوال کرد که چجوری نوشته. بعد الگوریتم گفتش که این حالا یا درست یا نادرست، گفت 54 ساعت طول میکشید تا این برنامه تموم بشه. البته یک کمی اغراق آمیز بود. خلاصه اون روز خیلی به من سخت گذشت. رفتم خونه و تمام جزوه رو آوردم و دوباره نگاه کردم، دیدم نه درست نوشتم، برنامه‌ام درسته مثل، ولی نشد بالاخره. تا روز بعد دکتر پرتویی تشریف آوردن تو اتاق منو، خیلی دیدم من ناراحتم. گفتم دکتر اینجوریه. گفتش که ناراحت نباش، من به یاد میدم که چی کار بکنی. و این چنان قوت قلبی به من داد که اندازه نداشت. خلاصه 2 تا چشم و 2 تا گوش دیگه هم قرض کردم و با دقت گوش کردم و بعد گفتم که من باید برم کلاس. حالا فهمیدی، متوجه شدی که چی کار باید بکنی. اینجاست که باید بگم دکتر پرتویی واقعا خدای خوب یاد دادن بودن. گفتم بله دکتر، یاد گرفتم و میدونم که باید چی کار بکنم و ایشون رفتم. من در رو از پشت قفل کردم و با دقت زیاد نشستم برنامه رو نوشتم و اینا. خلاصه پانچ و بعد ساعتهای 2-3 بعد از ظهر دکتر پرتویی اومد گفت چی کار کردی؟ گفتم که نوشتم و توی 57 ثانیه الان دیگه اون عددا رو سورت میکنم. و اینجا دکتر پرتویی از ته دل یا آفرینی به من گفت. این شاید بهترین افتخار برای من بود و این همکاری حدود 2-3 سال طول کشید و زیر نظر ایشون من واقعا باید بگم اگر چیزی از کامپیوتر یاد گرفتم بنمایش از اون موقع بود. به هر حال این خاطره بود که همیشه برام افتخارآمیز و همیشه خودم و مرهون دکتر پرتویی میدونم. البته این علاوه بر درس‌های فیزیک و حرارت و الکتریسیته عمومی بود که دوران دانشجویی با دکتر پرتویی گرفته بودم. به هر حال براشون سلامتی و عمر طولانی آرزو میکنم. شاید دکتر الان یادش بیاد شوخی‌هایی که میشد و صحبت‌هایی که میشد و اینا. و یه چیز کوچیک دیگه هم بگم، من اولین قهوه رو از دست دکتر پرتویی خوردم. دکتر پرتویی یه روز اومد تو اتاق، یه شیشه قهوه دستش بود. گفتم دکتر چیه؟ گفت قهوه است. میخوری؟ گفتم من تا حالا نخوردم. گفت حالا بخور ببین چطوریه. گفتم آخه چقدر قهوه بریزم؟ گفت یه قاشق بریز، اگه بعدها یاد میگیری که چقدر. حالا 50 خورده سالی که من همون یه قاشق میریزم و عادت کردم به اون. به هر حال باز هم سپاسگزار و ممنون که این وقت رو به من دادید. بسیار ممنون از همه دوستانی که خاطراتشون رو با ما به اشتراک گذاشتن.
از همه سخنرانان خیلی ممنونم، از خانواده آقای دکتر پرتوی و خودشون خیلی ممنونم و از همه مخاطبان که اومدن و شرکت کردن. بسیار ممنونیم و زمان هم بیشتر از اون چیزی بود که ما فکر میکردیم، ولی خیلی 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 ممنونم که موندید با ما تا حدود ساعت 1 بعد از ظهر، اینجا ساعت کالیفرنیا. وقت همه بخیر، شب و روز شما بخیر تا دفعه بعد. سلامت. در روح و جان من میمانی ای وطن، به زیر پا فتدان دلی که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن که بهر عشق والای تو همه جهان نیرزد. ای ایران ایران، دور از دامان پاکت دست دگران بدگهران. ای عشق سوزان، ای شیرین ترین رؤیای من، تو بمان در دل و جان. ای ایران ایران، گلزار سبزت دور از تاراج خزان جور زمان. ای مهر رخشان، ای روشنگر دنیای من به جهان، تو بمان سبزی صد چمن، سرخی خون من، سپیدی طلوع سحر به پرچمت نشسته. شرح این عاشقی ننشیند در سخن، بمان که تا ابد هستیم. خیلی خیلی ممنون از کلیه برگزار کنندگان، اونایی که صحبت کردن همه عالی بود. ما دل نمی‌کنیم برای این نرفتیم. خیلی متشکرم. شاشیدیم کسانی رو که سال‌هاست ندیدیم. به هر حال. بله.